به ویژه برنامه نوروزی تیرگان به مناسبت نوروز 1400 خوش آمدید. من لیلی بازرگان هستم، به همراه همکارم با شما همراه هستین. همکارم سلام. من گامز حسینی هستم، از راه دور به شما میپیوندم، ولی این اصلا مهم نیست. لطفاً به حرفایی که لیلی الان میخواد بزنه گوش بدید. درود به همه فارسی زبانای سراسر جهان. سالی که گذشت برای تک تک ما در هر جای دنیا که هستیم فراز و نشیبای زیادی داشت. جدا از همه اتفاقای خوب و بدی که افتاد، تو یه مورد به خصوص هممون شریک بودیم. اونم یه مهمون ناخوانده بود به اسم ویروس کووید. ویروس کووید و همه گیر شدنش خیلی چیزا رو تو زندگی همه ماها عوض کرد. خب تیرگان هم از این قضیه مستثنا نبود. هر سال تیرگان جشنواره رنگارنگی رو با حضور هنرمندها، ورزشکارا و ایرانیای موفق همه دنیا برگزار میکنه توی شهر تورنتوی کانادا. که خب متاسفانه امسال به خاطر محدودیت‌های کرونا ما مجبور شدیم که اینجوری حضورمون رو اعلام کنیم و برسیم خدمت شما. همیشه از دل سیاه‌ها و سختی روزنه‌های امید بیرون میزنه، ولی لیلی حرفای مهمتری راجع به انسان داره. انسان از دل تاریخ اینو یاد گرفته که چطور مقاومت کنه و خودش رو با شرایط جدید تطبیق بده. همین پایداری در برابر سختی‌ها ما را به همدیگه وصل میکنه و موجب میشه تا قدر شادی‌های کوچیک رو بیشتر بدونیم. تیرگان این برنامه رو برای همین برگزار میکنه، برای فرهنگ و هنر همین مردم، برای زنده نگه داشتن چیزهایی که هویت ما رو میسازند، زبانها، لهجه‌های ما، لهجه‌های متفاوت ما از همه جای ایران، سنت‌ها، عادت‌ها، باورهامون، باورهای رنگارنگمون و متکثرمون مثل سفره نوروز از هر جای ایران در هر کجای جهان. با ما همراه باشید. بهاری کرد زمین را چون پر طاووس سبز و زیبا، عاشق و معشوق گرفته به کف ساغر گلگون، از سر مستی زده پشت پا بر سر گردون. بهاری کرد زمین را چون پر طاووس سبز و زیبا، عاشق و معشوق گرفته به کف ساغر گلگون، از سر مستی زده پشت پا بر سر گردون. شاد و خوش و خرمن عارف و آمین، شاد و خوش و خرمن عارف و آمین. هر کسی بوسد لب لعل یار خود، راضی از بخت و هم از روزگار خود. کسی بوسد لب لعل یار خود، راضی از بخت و هم از روزگار خود، راضی از بخت و هم از روزگار خود.
از صبح در مژده به خمار آمده. ای دست و پیش از صبح در مژده به خمار آمده. می آفتاب سرکشان بر چرخ و دوش از جام جم، نام بلورش آسمان یک نیمه بیدار آمده. می آفتاب سرکشان مشرق کف ساقی شد دار، مغرب لب بام آمده، مغرب لب بام آمده، مغرب لب بام آمده. سلام خانم داوودی، خوش آمدید. قربون شما. سال نوتون مبارک. بر شما هم خجسته بود. ممنون. چه ظرف خوشگلی، چه قابل سیبای شما خوش رنگ نداره خوشگلی. دیگه. بفرمایید. خانم داوودی سلام عرض میکنم. خانم داوودی، حالا امکانات محدوده ولی ما باید کامبیزو باش از اینجا صحبت کنیم. سلام، خوبین؟ این آهنگی که خوندین چی بود؟ این در حقیقت یه داستانی داره. من شاگرد استاد مشیری بودم. بعد سال 74 که ایشون این نیایش رو سرودن در کلاس که آمدیم گفتن که بابا جون من اینو میخوام بدم به شما، یه جای خوب اینو خرجش کنی. به به. و قبل از اینکه این اصلا بیاد به کتابشون و یا اینکه در اینترنت و اینا دیده بشه، من دست نوشتهشون رو دارم که محبت کردن، تقدیم کردن با دست پرمهرشون و تاریخش مال 1374. بعد که قرار شد که با تیرگان افتخاری رو داشته باشم که همکاری داشته باشم، چون داستانش بر اساس صلابت، استواری و حال هوای کشورم هست، دیدم چیزی زیباتر از این است که تو مقام چهارگاه در دستگاه چهارگاه اینو من ساختم که توسط قربون شما این دوست بزرگوارم به همکار گلم جناب بابایی تنظیمشو کردن که با صدا برداری استاد باشون حتما صحبت می‌کنیم. این گروه آوای شرقی رو چه مدتی که راه اندازی کردین؟ من تقریبا الان 3 سالی هست که آوای شرقی رو پس شما توی تورنتو مشغول به تدریس آواز هستید؟ بله. به به. بله. تدریس باید بیام پیش شما. اختیار دارین اگه قابل باشی. خواهش می‌کنم. میدونی یه عشقیه دیگه، تدریس یه چیزی که باید حالش رو داشته باشی، منتقل کنی و هنرجوها رو علاقمند کنی. من تقریبا میتونم بگم که 40% اینجا والنتیر کار میکنم، چون بچه‌ای هم که اینجا هستن به هر حال دانشجوان، سختشونه و لذت میبرم من از این کار. واقعا میگم چقدر زیبا. شما خودتون هم از کودکی کار موسیقی کردین. میدونم که آقای آشورپور هم استادتون بودن، درسته؟ شرایط کاری پدرم جوری بود که ما در گیلان یه مدت مجبور بودیم زندگی کنیم و پدرم هم به خاطر مجبور بوده خانم، مجبورتون کرده، از خدا دلتون بخوان. نه آقا، من اصلا در لنگرود بزرگ شدم و تعصب عجیبی رو گیلانیات، آذری هستم که تعصب دارم. مجبور شدم رفتم گیلان. نه من مجبور به خاطر کار بابام مجبور شدم، هر جا که اونو می‌بردم ما هم می‌بردن دیگه. آره من آذری نفوذی در گیلان، در خود آذربایجان، در همه جا هستم، به خاطر اینکه خب همه جای ایران سرای من هست. شما آذربایجان به دنیا آمدید؟ من بچه حشمت دوله تهرانم ولی مادر تبریز، پدرم گرجی هستن که از گرجستان اومدن در قلقال. شما این 13 بدر برای ما تعریف میکنید چیه واقعا قضیهش؟ ببینید میگن که 13 عدد نحسه، ولی برای من واقعا عدد خیلی زیبا و خوبیه. اصلا این نیست 13. مردم خب دوست دارن که در برن اون خونه تکونی رو که کردن، دید و بازدیدای عیدو که کردن، یه مراسم شادی در بیرون از خونه ها داشته باشن. و 13 نوروز دقیقا زمانی که به نظرم شکوفه‌ها آمدن، همه جا چمن سبزی زیبایی هست و مردم میرن شادیشون رو با هم در بیرون تقسیم میکنن. حالا در کردنش به این کلا تو این 1 ساله برنامه کنسرت چیزی نداشتین که بخواد کنسل بشه، جا به جا چرا دیگه؟ من سال گذشته
بعد از اون اتفاقی که برای پرواز 752 افتاد، وظیفه خودم دونستم که کنسرت بذارم. قرار بود استاد درخشانی بیان، استاد زرابیان بودن، گروه آوای شرقی بود. تمرینامون هم کردیم، ولی کووید باعث شد که ما باز عقب انداختیم، برنامه‌مون کنسل شد که بعد دیگه اون قطعه‌ای که تقدیم کردم به عزیزان پرواز 752 بودش که جناب زرابیان رو شعر شاملو ساختن و اون انجام دادیم. شما اساتید خیلی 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 بزرگی داشتین تو ایران، میشه برام از چند نفرشون تعریف کنید و تجربه کار کردن با اون اساتید؟ و میدونم که آقای شجریان هم به شما پیشنهادات هنری خیلی خوبی داده بودن که با چه اساتیدی کار کنی. من اصلا آواز رو به عشق استاد شجریان رفتم، یعنی وقتی که خب شب خانم گوگوش میخوندم، از صبح تو مدرسه میخوندم، خانم دلکش، همه اینا رو خیلی دوست داشتم. آقای آشورپورم اون موقع به پدرم گفتن که شیرزاد، اسم پدر من شیرزاد خان بود اصلا تو شناسنامه، که شیرزاد این بچه خیلی مستعده برای موسیقی، بذار بره موسیقی. و خب پدرم ثبت نام کردن منو در هنرستان عالی موسیقی، ولی چون من 8 ماهگی مامانم از دست دادم و بابام میگفتن که الان میگن دختر زرین تاج نرفت مثلا علم چون پزشکی، مهندسی، همه اینا رو. پس ما بعد از آقای آشورپور تشکر کنیم که الان شما رو داریم. روحشون شاد. خیلی خیلی من موسیقی گیلکم خیلی دوست داشتم و خب اون موقع آقای پوررضا بودن. آقای مسعودی خب خواننده خیلی مردمی و عالی و نازنین، ولی آقای پوررضا خیلی اصولی، یعنی در حقیقت اون سنتی تر میکرد. خب خانم داوودی اگه اشکال نداره ما بریم یه دونه اجرای بعدی شما رو ببینیم، بعد برگردیم. من میخوام راجع به آقای آشورپور ازتون بیشتر سوال کنم. عزیزم که فروغ رخ زرتشت در آن گل کرده است، آسمانت که ز خمخانه حافظ قدحی آورده است. آخ یا کوسارت که بر آن همت فردوسی پرگسترده است. بوستانت که نسیم نفس سعدی جان پرورده است. هم زبانان منند، مهربانان منند، هم زبانان منند، مهربانان منند. همه اجزایم با مهر تو آمیخته باد، همه ذراتم با جان تو آمیخته باد. خون پاکم که در آن عشق تو می جوشد و بس، تا تو آزاد بمانی به زمین ریخته باد. یا جان
برافراختگان مهربانان منن، همزبانان منن، مهربانان منن، همزبانان منن. نفسم را پر پرواز است و به دماوند تو سوگند که گر بگشاید بندم از بند ببیند که آواز از توست، آواز از توست، آواز از توست. برگشتیم دوباره. خانم داوودی، از کدوم یکی از آهنگای آقای آشورپور شما دوست داری خیلی میتونی برای ما بخونی؟ من جرئت نمیکنم الان بخونم برای اینکه چرا جرأت نمیخواد؟ به خاطر همه اینکه میخونن. خب اصلا لحن و گویش ایشون به قدری زیباست و متفاوته، ولی من ازش الهام گرفتم. نه جدی میگم. نمیخونی؟ چرا تو خون که حتما میخونی. کدومشو؟ کدوم دوست داری؟ همون یه ذره کوچولو برام حداقل بگو کدوم دوست داری؟ من خروسخون، من مست و مستانه. خب خوبه که ما رو تیز کردیم، ما الان دلمون بقیه‌اش رو میخواد. خیلی حالا که میارمش. من از این الهام گرفتم، بعد میام براتون میارمش توی مقام که به اصطلاح ردیف آوازیه. مرسی، خیلی ممنون. چنانت دوست می‌دارم که گر روزی فراق افتد تو صبر از من توانی کرد و من صبر از تو نتوانم. ای آخ ای خروسخون، من مست و مستانه. به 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 به. به شما اون آهنگ به جینگ به. جینگ جان اگه بخونین دیگه ما دیگه کاری واسه ما. جینگر منم تازه بلدم ولی خیلی بد. ولی یه چیزی راجع به آقای آشورپور میگم خدمتتون که واقعا دردآوره. من زمانی که ایشونو گرفتن و بعدم ایشون امتیاز کاراشو دادن به مزدا بنای شاهانی که از دوستای خوب من هست، ولی وقتی که ایشون صعود کردن از نظر من شاید تنها کسی که از من خودم حالا هنرمند نمیدونم ولی اون روز فقط من بودم، جناب علیزاده بودن و چند خانوادهشون. یه آدمی که از بزرگترین مهندسای این کشور، یکی از بزرگترین پایه‌گذارهای موسیقی عوض کرد موسیقی و برد به یه سمت جهانی و در کشور خودش اینقدر غریب باشه، یعنی واقعا این خیلی دردآوره. خصوصا کار بزرگی که هم استاد آشورپور هم استاد پوررضا کردن این زنده نگه داشتن زبان گیلکیه و خب متاسفانه کم کم داره از بین میره. بله. شما خودت کجا از بین داره میره بابا؟ این حرفا رو خب حرف نمیزنن. حرف میزنن. نه حرف نمیزنن کامیز. خیلی اتفاقا تأسف انگیز. جان مامان من حرف خب مامان تو حرف میزنن ولی نسل‌های جدیدتر کمتر صحبت میکنن به زبان مادری. اصلا این خیلی غم انگیزه که زبان مادری به خاطر اینکه نسل جدید آیفون دستشون از بین بره. یکی از توصیه‌های من به فرزندای هنرین اینه که هر کسی که متولد اون جایی که هست که بهش تعلق داره، یعنی زادگاهش هست،
اون زبان اونو باید یاد بگیره و موسیقی اونو نگه داره. و 2 تا هنرجوی گیلان هست یه ذره راست میگه لیلی، از یه ذره مثلا بعضیا احساس میکنن که امولیه یا دانسیه. نه به زودی انشالله، به زودی استعدادهای خیلی خوبی انشالله عمری باقی باشه برای من، انشالله این کارو حتما خواهیم کرد. چه عالی چه عالی. آها شما توی آموزشگاهتون گیلکی هم میکنن بچه‌ها؟ دارم عزیزایی که بله گیلکی میکنن، خیلی خوب. به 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 انقدر وضعتون خیلی خوبه اونجا تو تورنتو، آموزشگاهتون گیلکی، اونجا رستوران شما رو میرین غذا میخورین گیلانه فلان، وضعتون خوبه، فرق زیاد نمیکنه با تهران. کامی جان الان وضعتون هم بهتره، اونجا تو هوای خوب نشستی، اینجا ما داریم یخ میزنیم سرما، جنگلیم، گرمم هست، پنکه ما رو نمیذارن روشن کنیم عزیزم. والله خدا. غور. خانم داوودی عزیز، شما بهترین تصویری که از عید، از هر روز عید، فقط از 13 بدر، از نوروز تو ذهنتونه کیه؟ چه داخل ایران چه خارج ایران؟ ببینید من کلا سنت ها رو که خیلی دوست دارم، خودم از همین لحظات که میشه شروع میکنم. زیباترین چیز حالا غیر از حالا میگه خونه تکونی، سفره چیدنه، من فکر میکنم هر سالی که میگذره آدم باید خونه دلش هم خونه تکونی کنه، یعنی دلشو نگاه کنه ببینه سال گذشته چه کارایی نکرده، چه کارایی کرده، اصلا کسی رو آزار داده نداده، امسال اونو با یک نیت دیگه شروع بکنه. و بله من این تصویر رو دارم و داریم میریم رو به جلو و برای بهتر کردن داریم میریم دیگه. سال که نو میشه، زیبا میشه، ما هم با اون باید خودمون رو عوض کنیم، یعنی درونمون رو پاکسازی کنیم. به نظر من از همه چی بهتره. اینکه حالا تجملات سفرمون زیاد باشه اون به نظر من اصلا زیبایی نداره. وقتی تو دلت پاک باشه اون تاثیرش رو مردمت هست، رو به خصوص امسال باید همدلیمون بیشتر باشه. درسته، مخصوصا امسال که خیلی از خانواده‌ها تحت تاثیر این ویروس کووید متاسفانه عزیزانشون از دست دادن، تحت فشار مالی بد بودن و فشارهای دیگه زندگی. به هر حال خیلی خوبه که بتونیم به قول شما کمک کنیم به هموطنامون، به هر کسی حتی از هموطن ما نباشه، به هر حال بتونیم دستشو بگیریم. هوای همسایه‌اش هم داشته باشه خیلی خوبه. و من از اینجا جا داره واقعا، حالا از تیرگان، از شماها، از دست‌اندرکاراشون، واقعا اینجور شبانه روز زحمت میکشین. واقعا تیرگان یه چیزیه، یک سمبل عشق و اتحاده و بچه‌ها با جون و دل همه هیچ بدهی ندارن، اینا دارن زحمت میکشن، همه داوطلبن. من خودم رو والنتیر تیرگان میدونم، مثلا واقعا اینو چیز ندارم و خودم هم این شرایطی که برام خیلی بهتر و بیشتر ایجاد شد باز مدیونه اینم که تیرگان تونست حداقل بدونه که من همچین پتانسیلی دارم و میتونم که خدمت بهتری رو انجام بدم. من میگم که میتونیم هممون واقعا به اندازه، من میگم یه شاخه گل، به اندازه یک کافیتون، به اندازه یه دونه چیز میتونین اصلا جمع کنین، یه جا بذارین، به هر کسی که فکر میکنین کمک کنین. اصلا میتونین یه بنایی بذارین، نمیدونم به تیرگان بزنین، به هر کسی که میتونین کمک کنین. یعنی واقعا هر کسی بتونه به اندازه یک کوچولو کمک کنه، همه اصلا یه چیز عجیب غریبی میشه. من به این اعتقاد دارم. بله. خانم داوودی، من خیلی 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 خوشحال شدم از آشنایی با شما. امیدوارم که اومدم تورنتو حتما ببینم شما رو. کلی من بیشتر من خیلی جالبه که قربونتون برم. برای من جالبه که شما اونجا هستین و همچین کاری دارین میکنیم. عید شما مبارک. خیلی وقت خوبی بودی که از بهترین مصاحبه‌هایی بود که توی این مجموعه کردیم، برای اینکه من واقعا خیلی خودم چون به خاطر رشتی بودن خودم خیلی دارم پارتی بازی هم میکنم. در صورت به امید دیدار، عید شما مبارک. سپاس از مهرتون. خیلی خوشحال شدیم. مرسی که این وقت رو دادیم. متشکرم. ممنون شما، ممنون از آوازی که برامون خوندین، خیلی لذت بردیم. انشالله که قربون شما برم. قربون شما. موفق باشین. به امید دیدار. مرسی. خدا نگهدار. قربان شما. الان افتخار اینو داریم که با آقای کوروش بابایی، تنظیم کننده و آهنگساز و نوازنده کمانچه همراه باشیم. خوش اومدین. سلام، درود بر شما. درود بر شما. درود بر خوش اومدین. کامیز عزیز.
سال نوتون مبارک. سال شما مبارک. مرسی. خیلی لذت بردیم. به همه موزیسینن دیگه این روزا موزیسین زیاده. بله. چرا تو ساز نمیزنی کامبیز؟ ساز دهنی ساز تو ساز مخالف میزنی. بالاخره یکی فهمید. خب خیلی خوش اومدید. خیلی خوش آمدید. مرسی. آقای شرقی آهنگا رو بیشترش شما ساختید، درسته؟ بله. در حقیقت این مجموعه در 2 قسمت اجرا شد. بخش اول بیس اصلیش از رولا خالقی بود و من مجددا تنظیمش کردم برای سازهای ایرانی و دومی در حقیقت اون که بر اساس شعر استاد مشیری است. خب خیلی شعر زیبایی است که تمام در حقیقت اون میراث ایرانیان رو درش به زیبایی اشاره میکنه. از زرتشت میاد به حافظ و سعدی و دماوند، به همه اینا اشاره میکنه و واقعا نشون میده که چقدر این شاعر علاقمند به ایران و ایرانی بوده و چقدر قلب تپنده‌ای برای این نگه داشتنش داشته. آقای بابایی، شما بک‌گراند تحصیلیتون در زمینه گرافیکه، درسته؟ بله درست. خب تلفیق این دوتا براتون چطور بوده؟ یعنی تجربه کار، چون میدونم که کار گرافیکی هم انجام میدین، چه تأثیری داشته موسیقی روی کار گرافیکتون و گرافیک روی کار موسیقی؟ بله، رشته تحصیلی دانشگاهی من رشته گرافیک دیزاین بود و البته از هنرستان وارد گرافیک شدم. رشته گرافیک چون خیلی علاقه‌ام به رشته‌های تجسمی داشتم. بعد ولی خب تو خیلی خیلی سن کم به خاطر اینکه موسیقی یه تأثیر خیلی زیادی رو من گذاشت، دیگه نمیتونستم ازش جدا بشم. یعنی اتوماتیک وارد حیطه موسیقی هم به صورت حرفه‌ای شدم. همکاری با یه اساتید بزرگی مثل آقای پایور یا آقای استاد مشکاتیان. شما دیگه برای استاد مشکاتیان هم یه قطعه یا آلبوم کار کردین یا یه قطعه کار کردین به یادشون؟ نه، به یاد ایشون کاری آلبومی نداشتم، ولی من تو آلبوماشون همکاری کردم. یعنی توی 7-8 تا آلبوم اخیری که داشتم یه آهنگی بود یادواره استاد مشکاتیان، پس شما اونجا قطعه شاید نواختین، نمیدونم یه چیزی اسمش. بله، برای ایشون بزرگداشته‌ای بله. برگزار شد که من تو اونا همه شرکت داشتم، ولی همکاری با ایشون خب بزرگترین افتخار من است و خیلی از ایشون درس گرفتم. ولی برگردم به گرافیک، واقعا به قول یکی از دوستان دیگه‌ام که اونم مثل من هر دو رشته رو کار میکنه، میگفتش که ما نمیدونیم بین گرافیستا موزیسینیم یا بین موزیسینا گرافیست، چون در هر دو رشته در حقیقت ما داریم به همدیگه کمک میکنیم. یعنی من وقتی موزیک کار میکنم گرافیکش همش اتوماتیک، مجبورم که خودم اونا رو هندل بکنم. یه ذره شما که با تیرگان قبلا کار کردی یه ذره تعریف کن. خب اول تو شروع گفتم واقعا در هیچ جا اولا ندیده بودم. خب به جهت همین کار موسیقی که داشتم چند جا رفتی اینو بگو. باورت شاید نشه بگم تعداد اولا که تمام قاره های دنیا رو تقریبا رفتم. یعنی از من حتی کره شمالی رفتم، باورت میشه اگه بگم؟ آره. ببین از اون کره شمالی بگیر بیا برو تو آفریقا تا حالا آمریکای شمالی. من شیلی کنسرت داشتم، اوروگوئه کنسرت داشتم. آقا دفعه دیگه ما هم ببر حتما. یعنی جهانی شدن موسیقی از دیدگاه شما همینه که برین هم جای دیگه کار نوازندگی بکنین، هم با نوازنده های کشورهای مختلف. چون من بعضی از کاراتون رو داشتم گوش میدادم، صدای سازهای شرق دورم داشت. بله. و خیلی به نظر من جذاب بود. خب از نظر من که موسیقی اصلا مرز نداره. یعنی این نظر یه آلبومتون هم بوردرلس. من اصلا یک بندی رو من یکی از دوستانم در امریکا با هم پایریزی کردیم. یعنی ما اومدیم همون کار رو به صورت هر کسی در یک جای دنیا کارش رو ضبط میکنه و برای همدیگه ارسال میکنیم و کار رو تکمیل میکنیم و این دیگه واقعا هیچ مرزی نداره. و از طرفی خود کانسپت موسیقیش هم درست بیسش بر اساس موسیقی ایرانیه، ولی ما میتونیم از سازهای دیگه هم، از رنگامیزی سازهای کشور دیگه هم استفاده بکنیم. یه سازی هم که توی یکی از کاراتون استفاده کرده بودین، این سازی بود که آقای استرالیایی درست کرده بودن که شما خیلی پس حرفه‌ای معلومه دنبال. آقای بابایی چطوره؟ من باورم نمیشد اصلا یه همچین سوالی بپرسن. نه ولی خیلی بیشترم صدای سوپرانو میده این ساز. بذارین براتون اینجوری بگم، بیس کمانچه، حالا دوباره برگردم ساز خودم، پوست پیمان و اون کاسه رزونانسه.
ایشون اومده با یه مکانیزم دیگه. ایشون پوست و اسمشون بندش. اسمشون پیتر بیفین. بیفین. واقعا نوابغ سازسازی و نوازندگی و مستر، واقعا یک استاد بزرگه. ایشون اومده اون پوستا حذف کرده و مکانیزم صدادهی رو تغییر داده به یک همین نوع دلیل دیگه. صداش صدای بیشتر به دیگه‌ای داره. سوپرانو نزدیکه. نمیتونم بگم سوپرانو، دقیقاً نزدیک‌تره. رنجش تقریبا کاملا با کمانچه از نظر طیف ساوند صدا تو یک رنجه. آره، ولی میتونیم کمانچه رو هم تو همون رنج یعنی بخونیم اگه اونم سوپرانو بخونید، ولی خب رزونانس صداش فرق میکنه دیگه. اون صدای تیز کمانچه رو خیلی نداره، یه صدای نرمتر و بمتری داره. آره بابای عزیز، خیلی خوشحال شدم. مرسی. وقت اینجا به اسپان میرسه. همکارم از آمریکای جنوبی با شما خداحافظی میکنه و ما هم از اینجا با شما خداحافظی میکنم. خوشحال شدیم. سال نو مبارک. خداحافظ شما. خوشحال شدم. آقای بابایی خوش اومدید. مرسی، خیلی متشکرم. سال نوتون مبارک. سال نو شما مبارک. ان شاء الله سال خوبی برای همه. ممنون. Welcome, ladies and gentlemen, to the Tear Gone comedy portion. Yeah! Let's hear it. دست بزنید. Yeah. منتظر چی هستید؟ بچه‌ها, first of all, میخوام به همه دوستان عزیز که that are watching this right now at home, I want to say نوروز پیروز، عیدتون مبارک. Happy 1400 سال 1400. Wow, we did it. 600 سال دیگه میرسیم به 2000. We're gonna do it. ببینید خانم و آقایون، اول از همه چی میخوام بهتون بگم که خوش آمدید و میدونم که بعضیا که دارن برنامه رو میبینن میگن امیدوارم که این ماز جبرانی برنامه‌شو به زبون فارسی اجرا بکنه. حالا بهتون میگم که من از بچگی آمریکا بزرگ شدم، با صحبت کردن به زبون انگلیسی راحت‌تر هستم و نمیشه جوک انگلیسی رو بگیرید و همینجوری ترجمه کنید به فارسی، اصلا بی‌معنی میشه. پس بعضی میگن آقا پس بیا فارسی انگلیش بگو، نصف فارسی نصف انگلیسی. اینم خطر داره. بهتون میخوام یه داستان کوتاهی بگم. یه دونه از دوستای من، برادر کوچیکش آمریکا به دنیا آمده، ایرونیه ولی فارسیش از اوناست که مثلا با لهجه غلیظ میخواد صحبت کنه، میگه من فارسی بلد هستم یه خورده. ببینید فارسی انگلیش خطرناکه، چون که این پسر جوون رفته بود یه مهمونی و یه دونه از دوستان فامیلشون، یه خانم محترم، یه خانم مسن‌تر اومد باهاش صحبت کنه. گفت ببینم هومن جون شما فارسی بلدین؟ اینم حیوانی اومد فارسی انگلیش صحبت کنه. گفت بله من فارسی یکم بلدم. گفت من حرف زدنم خوبه ولی نوشتن و ریدنم خوب نیست. Therefore, we're going to do this program in English. I want to thank you all for coming. I want to thank Tear Gone for putting on a festival. Even under COVID, you're amazing, Tear Gone. Dametun Gam, love you guys. I want to thank Ghazale Cassie June from Comics Without Borders. I want to thank everyone who's on that's watching here. Jimmy Delshad, Mayor Delshad from Beverly Hills, Banafshe Akhlaqi, human rights lawyer. We have a lot of great people here. Manam Rosh Shebakhai, I've been here. Bebinid comedian. I swear to God, guys, comedians, when the lockdown happened, I went to look at the list of essential workers. I was excited. I thought we'd be in there. I swear to God. I started looking. I'm not kidding. Mr. Mayor, it said doctor, nurse, delivery drivers, grocery store workers. It kept going. I was like, I kept going. It said baseball card collectors, tennis coach. I said, there's no comedians. I realized we are not essential. I said, they don't need us. باورتون میشه؟ ایرانی ها گروهی از اقوام هند اروپایی بودند که در حدود 4000 سال پیش وارد فلات ایران شدند و به صورت دسته ها و گروه های مختلف در قسمت های مختلف فلات ایران ساکن شدند. البته این نکته حائز اهمیت هستش که قبل از اینکه آریایی ها وارد کشور ایران بشن،
کشور ایران خودش به صورت مردمی به صورت بومی در این زندگی می‌کردن، مثل اقوام ایلامی که در جنوب و جنوب غربی ایران ساکن بودند. دولت محکمی اقوام ایلامی داشتند که در حدود 2700-800 سال قدمت داشت و دارای خط، کتیبه و آثار معماری متنوعی بودند. پارس ها در سرزمین ایلام وارد شدند و در کنار اونها زندگی کردند. این به اون صورت نبود که در ایلامی ها مستهلک بشن، بلکه حکومت محلی خودشون رو نگه داشتن و تحت عنوان حکومت هخامنشی این رو شکل دادند. تا اینکه در سال 639 پیش از میلاد آشور بانیپال، پادشاه مقتدر آشور، به ایلام حمله کرد و تمدن ایلام رو تقریبا میشه گفت از بین برد. اینجا هستش که کوروش، پدر بزرگ در واقع کوروش کبیر، اسمش در کتیبه ها میاد و پادشاه آشور در کتیبه خودش می نویسه که کوروش نامی پسر بزرگ خودش آراکور رو همراه با مالیات و خراج منطقه حالا پارس به سمت آشور فرستاد تا آشورپانیپال از ویرانی قوم پارس خودداری بکنه و اینطور بود که کوروش اول، پدر بزرگ کوروش، قوم پارس رو نجات داد. چمپیون آف دی ورلد، سالار غلامی، سالار کجایی؟ بلند شو بیا، نزنی ما رو. سلام، سالار غلامی، قهرمان بوکس، قهرمان تیم ملی و کاپیتان تیم ملی. خوش آمدی سالار جان. ممنونم از دعوتتون. سلام به شما. سلام به شما. سال نو مبارک. سالار جان سلام عرض میکنم. سالار سلام عرض میکنم. مهربون باش، با ما مهربون باش. بجری سالار جان. خب سالار جان، شما کاپیتان تیم ملی بودی، الان تورنتوی کانادا چی کار میکنی؟ من ورزشکار تیم ملی بودم چند سال. افتخار اینو داشتم که پیرن تیم ملی رو بپوشم. در حال حاضر با یه قرارداد 3 ساله با تیم تورنتو برای بوکس حرفه اینجا هستم تا شانس خودم رو برای مسابقات حرفه لیگ آمریکای شمالی امتحان کنم. چه عالی. کاپیتان جان، شما سوالی نداری؟ استرس گرفتی؟ ناخن می‌خوری؟ آره من استرس گرفتم. ببین سالار جان، بعد 12 سال کاپیتان تیم ملی بوکس ایران بودن چجوریه؟ یعنی چی کار کردی؟ کاپیتان تیم ملی چی کار میکنه؟ البته من انقدر پیر نیستم که 12 سال کاپیتان تیم ملی باشم. من 2 سال کاپیتان تیم ملی بودم. نه من 2 سال کاپیتان تیم ملی بودم، ولی خب چندین سال از تیم ملی نوجوانان، جوانان، بزرگسالان افتخار اینو داشتم که ورزشکار تیم ملی باشم تا همین پارسال. بسیار عالی. سالار جان، تا چند سال قراره که تورنتو بوکس کنی؟ راستش بخوام من فعلا یه قرارداد 3 ساله دارم و فعلا اول راهم چند تا فایت خوب داشتم، خودم رو تونستم توی رنک دنیا بالا بیارم، اما متاسفانه به خاطر قضیه کرونا کل فایت ها توی امریکای شمالی متاسفانه بسته شد. اما خب چند روز دیگه 23 اپریل یه فایت خیلی خیلی مهم دارم و میتونم بگم که حساس ترین فایتیه که تا حالا انجام دادم با قهرمان جهان سر بلت WBC که معتبرترین بلت های دنیا و انشالله توی همین چند روز آینده دیگه از عیدی گذشته، ولی خب یه هدیه کوچیکی به مردم و همشهریان بدم. چه عالی. سالار جان، کجا ببینیم؟ مسابقات خیلی از شبکه‌های ایرانی سعی کردن که پخش کنن بازی‌هامو، چون که حق پخش داره به صورت پرپریویو میگن که باید پرداخت بشه و ببینن، اما خب 23 بازیش شروع میشه. حالا حتما اطلاع رسانی خواهیم کرد که از چه لینکی میتونن بازی رو نگاه کنن. توی ونکوور بازی با یه قهرمان خیلی بزرگیه. حالا اسم اون قهرمان چیه؟ اسم حریفم رایان روزیسکیه که
بوکسور خوبیه، رکوردش 12 تا فایت تا حالا داشته که هر 12 تا رو تا قبل از راند 3 ناکوت کرده، هر 12 تا رو برده و الان هم مطمئنی میخوای بری باش بگیری یا این کارو بکنی؟ سالار جان، فرق بین ورزش توی تیم ملی ایران و کلا تمرین توی ایران و توی کانادا چی است؟ اون چیزی که یه تا سری حالا تجربه خوبیا داره، یه سری بدیا، و واقعا یکی از موضوعاتی که اینجا خیلی منو اذیت کرد به حال این غربتی بود که اینجا هست، تنهایی هست. توی تیم ملی خوبیش این بود که همه بچه‌ها با هم بودیم، بچهای تیم ملی با هم بودیم، یعنی برادر بودیم، با هم بزرگ شدیم، خیلیاشون خیلی دلم براشون تنگ شده. اینجا خب خیلی برای من سخت بود چون زبان من متاسفانه هنوزم خوب نشده، مخصوصا سال اول که اومده بودم تیم ما مربی‌ها همه تیم من خارجی بودن. درست. ارتباط باهاشون برقرار کردن خیلی سخت بود برای من و تنها زندگی می‌کردم توی کمپ‌های ورزشی. از این موضوع برام سخت بود، ولی خب این یه فرصت بود چون بهترینای دنیا تو تیم ما هستن، همه قهرمانای المپیک که حالا وارد بوکس حرفه‌ای شدن، اکثرا هم مهاجرن از کشورهای دیگه. یه فرصت شد که کسایی که من خیلی دوستشون داشتم و میشستم فایتاشون رو نگاه می‌کردم حالا با هم تیمی شده بودیم. کسایی که یه زمانی برای من الگو بودن، کسایی که یه زمانی برای من شاید آرزو بوده که حتی با اینا تمرین کنی، فایت کنی یا حتی عکس بگیری، حالا با اینا هم تیمی شدم. خیلی فرصت خوبی بود، ولی خب تنهایی و اینکه یه سری موضوع منو اذیت می‌کرد، ولی خب سعی کردم از این فرصت استفاده کنم. اون سال اول خیلی زود دلم تنگ می‌شد، یعنی چون من 2 سال تقریبا اینجام، سال اول 7 بار فکر کنم توی سال اول رفتم ایران. توی یه سال؟ آره توی یه سال هی میرفتم برمیگشتم، خیلی برام سخت بود اینجا موندن، ولی دیگه موندنی شدیم دیگه، کم کم بیشتر اینجا معمولا بوکسورا میگن آدمای خشنی ان، قلب و این چیزا ندارن. آقا من احساس میکنم مثلا اطلاعات کافی نداره. اصلا اینطوری نیست. شما الان من نگاه کن، من به نظر دادم خشنی میام، البته من مثل سالار جان قهرمان که نیستم، ولی خب من نماینده افکار عمومی هستم. نه اصلا اینطوری نیست. حتی شما مثلا وارد کمپ‌های تیم‌های ملی میشین توی کمیته ملی المپیک، زمانی که وارد هتل میشی یا رستوران میشی که همه ورزش‌ها هستن، آرومترین ورزشکارا بوکسوران، یعنی حتی یه ذره میشه گفت منزوی ان، یه ذره آرومن. علتهای زیادی داره که حالا نمیخوام براتون بشمارم، اما بوکسورا خیلی آدمای آروم و اصلا خشن نیستن، اصلا خشن. من تا حالا ندیدم که مثلا شاید توی 100 تا بوکسور یه نفر رو ببینم پرخاشگر باشه، خشن باشه. معمولا من فکر می‌کنم که اتفاقی آره هم که میفته. مایک تایسون هم اصلا خشن نیست. حالا گفتم تو 100 تا یکی، اون یه دونه به حال قضیهش نه ولی اصلا من واقعا فکر میکنم که ورزش رزمی، خصوصا حالا ورزشی مثل بوکس، وقتی تو توی رینگ هستی، توی باشگاه هستی، اون خشونت تو، اون خستگی و استرس و اضطرابی که تو زندگی داری رو تو همونجا خالی میکنی و اتفاقا آروم و ریلکس از باشگاه میای بیرون. جالبه. باید حتما یه بار کامبیز با هم یه بوکس بکنیم، ذره آروم شی. خیلی هایپری. مگه من دیوانم بعد از این اینترویو، اصلا بعد از این مصاحبه مگه میکشیم؟ حتما دعوتت میکنم یه بار اونجا خدمتت باشی. خودت بیشترین آسیب ورزشی که بهت وارد شده چی بوده؟ من دیگه تمام استخونام شکسته. من یه بار اولین فایتی که توی حرفه‌ای داشتم بعد از تقریبا چند ماه که اینجا بودم، قرار شد اولین فایتم توی مکزیک باشه. متاسفانه یک هفته قبل از بوکسورای مکزیک هم خیلی بوکسورای خوبی هن، چون که اصلا ورزش اولشون بوکسه. اولین فایتم توی مکزیک بود، خیلی ذوق زده بودم. به هر حال 6 ماه اینجا قرارداد بستم، تستای پزشکی و این داستانا. متاسفانه یک هفته 10 روز قبل از مسابقه من فکم شکست توی تمرین. خیلی هم بد شکست. خیلی درد داره. آره خیلی درد. خیلی وحشتناک. آره من خیلی استخونم شکسته، اما فک شکستن خیلی برام سخت بود. اما یک هفته مونده بود، تقریبا 8 روز مونده بود به مسابقه. 3 روز دیگه ما باید میرفتیم، 4 روز بعدش هم باید میرفتیم مکزیک. آره توی تمرین بود، آخرین روز تمرین بود که یه اتفاق افتاد و توی سرعت بود، دقیقا نمیدونم چی شد. بعد که پدرت مادرت بهتون نگفتن بچه جان نکن، بیا برو فوتبال بازی کن؟ نه اتفاقا بابام گفت تو میتونی. کامبیز فوتبال هم خیلی آسیبای بدی داره ها. ولی خب آره فوتبال گفت الان که بدتر است. آره من با این فک شکسته رفتم مکزیک، با اینکه دکترها گفتن نه، تیمم گفت نه، پنهون کردم ازشون. رفتم مکزیک با فک شکسته، خیلی هم سخت بود، حتی تراولش هم سخت بود.
رفتم مکزیک، تو مکزیکو سیتی با فک شکسته بازی کردم، مبارزه من بردم. چه عالی. بعد از مکزیک رفتم ایران و عملش کردم. چه عالی چه عالی. خب خوشحالم که رفتی و بردی. و سالار جان خیلی ممنونم از اینکه با ما امروز همراه بودی. خیلی ممنون از اینکه عیدتو روز 13 بدر در واقع با ما گذروندی و برات آرزوی موفقیت میکنم توی مسابقه. امیدوارم ببری این یارو رو که میخوای بزنی، بزن اساس ناکات کن همون راند اول. من حتما نگاه میکنم در ضمن، حتما انشالله. حتما. خیلی برات آرزوی موفقیت میکنیم برژی و سال نو مبارک. ممنونم از دعوتتون. سال نو مبارک سالار جان. مرسی که اومدید. دمت گرم. سال خوبی داشته باشین. سال خوبی داشته خیلی ممنونم. ممنونم ازت. I don't wear Prada, no, just to drop pennies. I don't go out too much, I learned my lesson. I don't really fuck with love, it's too distracting. And I'm in this race with y'all, just counting my blessings. Now I don't give a about anything. All the voices in my phone, broken symphonies. And as long as all my demons gon' sing with me, I'ma keep vibing, I'ma keep vibing, I'ma keep vibing out, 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 I'ma keep vibing. No, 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 no. Yeah. No, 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 no. Yeah. Yeah. No, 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 no. Yeah. I don't like SMS. Won't you just call me? Vibrate in the silence, 'cause I don't like mornings. And I don't really fuck with news, only talk about the dying. Another day, another forest burning, man, I'm getting tired. Now I don't give a fuck about anything. All the voices in my phone, broken symphonies. And as long as all my demons gon' sing with me, I'ma keep vibing, I'ma keep vibing, I'ma keep vibing out, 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 I'ma keep vibing. No, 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 no. Yeah. No, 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 no. Yeah. No, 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 no. I'ma keep vibing. افتاحیل عزیز خوش آمدی، سال نوت مبارک و مرسی از این شرابی که برای ما آوردی. به به کامیز جات خالی. کامیز از اون ور داره تشویق میکنه. ما خیلی از این پرفورمنست لذت بردیم و تازه من و کامیز فنت شدیم. منم فن شما شدم. من اصلا شما رو نمیشناختم تا این هفته پیش. آقا یک هفته است من دارم موزیکتون رو گوش میدم. آفتاب با زبان انگلیسی اما قلب ایرانی، فارسی میخونه، انگلیسی میخونه، زیبا. فارسی هم میخونی البته یا یک کم؟ نمیدونم، حالا شما بگو. ولی خب فارسی مثلا کلا نمیخونم، ولی توی آهنگام سعی میکنم مثلا یه تیکه های که بچه‌های ایرانی حال کنن و فکر کنم مثلا. ببین برای اینکه این البوممو درست کنم من یه سال راجب خودم یاد گرفتم و راجب ایرانی بودن یاد گرفتم، به خاطر اینکه قبل از این البوم اصلا
خیلی راجع به ایرانی بودن موزیک نمی ساختم. افتا جان، خب خود اصلا تو فکر میکنی که چجوری میتونی به هر حال، حالا اگر نمیتونی کامل توضیح بدی که ایرانی بودن برای چه معنی داره، چطور میتونی اون فرهنگ ایرانی، اون چیزی که تو قلبت از پدر مادرت یاد گرفتی، اونو با فرهنگ کانادایی بیاری توی موزیکت؟ چجوری میتونی اینا با هم تلفیق کنی؟ خب حالا یه ذره راجبش فکر کردم. It's excellence. خب خیلی آدمای پرلیاقتی هستیم، خیلی آدمای we're hard workers، میدونی، و اینو از پدر مادرم کلا یاد گرفتم، چون از ایران که اومدن اینجا دوباره یه زندگی دوم رو شروع کردن از هیچی، بعد رسیدن به یه جایی. و من خب از کودکم این رو خودم دیدم که چقدر آدم باید سخت کار کنه که یه زندگی چجوری بگم خوبی رو برای خودش بالاخره یه زندگی راحت داشته باشه. و ایران الان زندگی خوب داری؟ آره من هر روز بیدار میشم و خوشحالم و چه عالی. میدونم که شراب چیه؟ داستان شراب این که این آلبومی که درست کردم از کارای عمر خیامو خیلی خوندم و اون راجع به شراب خیلی مینویسه و از عمر خیام همون شرابش یاد گرفتی فقط. دقیقاً اون فهوای کلام عمر خیام رو گرفته. نه فقط درست گفت، فقط اون شراب نه، ولی چیزه خود آلبومم راجع به چیزه it's انگلیسی بگم it's a story that somebody is telling over قلیون. خب over قلیون. آره he's telling a story. خب ولی از لحاظ موسیقیش گفتی، از لحاظ تم موضوعی که راجبش میخونی بیشتر چه موضوعی تو رو تحت تاثیر قرار میده؟ موضوع کارات بیشتر چیه؟ من همون از موقعی که شروع کردم موزیک ساختن دقیقا همون موقعی بود توی زندگیم که خودم رو شروع کردم شناختن و این کمکم کرد که دنیا رو یه جوری ببینم که برای خودم. الان دنیا رو چه جوری میبینی؟ دنیا رو چه جوری میبینم؟ نمیدونم دیگه، نگاه نمیکنم، چشمام میبندم و زندگی میکنم. راستشو بخوای از این راهی که برای خودت ساختی داری روش قدم میزنی راضی هستی؟ به نظر من اصلا فرق نمیکنه چی کار میکنی، اون خوشحالی رو از درونت باید پیدا کنی و وقتی از درونت پیدا میکنی دیگه فرق نمیکنه کجا باشی، چقدر خونت بزرگه، ماشینت، این doesn't matter. مثلا بگم که تو توی دیدم که تو نوامبر یه دونه وسط کووید یه دونه ترک دادی بیرون و منم چون که با چند تا دوستم میوزیشنم نزدیک میدیدمشون هر روز توی اون دوره نزدیک بودیم با هم، خیلی براشون سخت بود که خلاق باشن تو اون دوره کووید و اینا. میخواستم ازت بپرسم که تو توی کرونا چجوری خلاق بودی و ترک دادی، یا شاید مال قبل کرونا بود؟ نه ببین، من همه موزیکمو خودم میسازم از اول تا آخر، همه پروداکشن، همه موسیقی‌ها رو. لیبل کمپانی هم مال خودته درسته؟ آره اصلا همه کارامو خودم میکنم، حتی صدای خودم رو ضبط میکنم like in my house. So اصلا برای من اشکالی نبود. من الان چه میدونم 4 ساله دارم هر روز موزیک درست میکنم. چقدر عالی. برای همین کار ویدیو هم میکنی درسته؟ آره بله، اصلا با آقای محترم اینجا ویدیو درست میکنیم با هم و 3 سالم رفتم یورک برای فیلم سازی. به چه عالی. الان این آهنگی که برای ما خوندی میشه، چون شاید بعضی از مخاطبای ما فارسی انگلیسیشون اینقدر خوب نباشه که بفهمن تو چی خوندی، میشه یه ذره توضیح بدی که راجع به چی بود؟ اوکی حتما. این آهنگ من توی همون درون کرونا خوندم که بالاخره هنوز تو اون درونی هستیم، ولی یه مدتی من کلا فکر میکردم که چقدر ما از صبح تا شب از کل دنیا هرچی بد و ظلم و بالاخره چیزایی که غمگین و یه ذره از heavy میکنیم توی مخمون، بعد آخرش هم میگیم بعضی وقتا آخه دست خود آدم نیست، بالاخره تو نیوز رو دنبال کنی، یه سری چیزا به زور میره تو مغز آدم.
دیگه هر چقدر هم ازش فرار کنی، مثل کامبیز که الان رفته جنوب آمریکا، بازم اونجا هم کوویده، هم خبرهای بد رو میبینه میشنوه. چی میگه؟ چرا شما نه کووید اینجا هست، نه خبر بد هست، نه هیچی. اینجا فقط اینترنت وصل نمیشی اینا رو بخونی؟ خانمای خوشگل چیه؟ بالاخره که به اینترنت وصل میشی اینا رو، خبرها رو میخونی میبینی. هست، همه چی داریم. ببین به نظر من خوبی از درونه و باید اون you gotta find the headspace، میدونی؟ آره. این آهنگ خوندم که بگم you just gotta keep vibing like you just بعد اونجا رو پیدا کنی تو درونت که بتونی خوشحالی رو بدی. و یه وقتی این میتونه مثل چی باشه، کلمش نمیشه، ignorance. میفهمم. چقدر به حرفایی که میزنی عمل میکنی؟ always. اصلا من کلا سعی میکنم اگه یه چیزی بگم تو آهنگ از واقعیت بگم، از زندگی خودم بگم، از چیزایی که من خودم not only I believe in it but I do it. بریم آهنگ بعدی رو ببینیم و سری بیایم. بریم. She's supernatural, curly hair is natural, got me hot in the black and mild. Oh, she's supernatural, those curves is natural, all figure is massive. Oh, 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 ooh, and my hands on you, everything is cool, everything is cool. And ooh, energy on you. Everything is cool. Everything is cool. Ooh, yeah. My sun, my moon. Soleil, soleil, la lune. خوشگل، مشکل اینجوری. من rocky, my special Italy. My sun, my moon. Soleil, soleil, la lune. خوشگل، مشکل اینجوری. من rocky, my special Italy. Baby just fly, baby just I rock you, my station needs all of you. Baby just fly, baby just my rock you, my station needs all of you. Yeah. Superstar, yeah. Supernova, yeah. Superstar, yeah. Superwoman. Diamonds, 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 timeless. If life's a journey, you complete my trip. Diamonds, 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 priceless. If life's a journey, you complete my trip. And my hands on you. Everything is cool. Everything is cool. And ooh, energy on you. Everything is cool. Everything is cool. Yeah. My sun, my moon. Soleil, soleil, la lune. خوشگل، مشکل اینجوری. من rocky, my special Italy. My sun, my moon. Soleil, soleil, la lune. خوشگل، مشکل اینجوری. من rocky, my special Italy. My sun, my moon. Soleil, soleil, la lune. خوشگل، مشکل اینجوری. من rocky, my special Italy. My sun, moon. Soleil, soleil, la lune. خوشگل، مشکل اینجوری. من rocky, my special Italy. Baby just fly, baby just fly with me. Baby just fly with me. Baby just fly, baby just fly, baby just. I rock you, my station needs all of you. Baby just fly, baby just. I rock you, my station needs all of you. ببین من یه سوال دارم. بگو. ببین افق کاری ایدئال خودتو کجا می‌بینی تو الان این شرایطی که هستی؟ تا الان خب بالاخره یه سری کارهایی کردی، الان مثلا میگه هر روز من دارم کار میکنم. آره از این مسیرت هم داری لذت میبری. قطعاً خیلی مستعد، خیلی امبیشسه. یه خودتو کجا می‌بینی 5 سال دیگه؟ من همیشه به دوستان میگم، به دوستایی که ایرانی نیستن میگم که وقتی که به
آدم هایی که با کالچر ایرانی اصلا نمیدونن و راجب کل این کالچر نمیدونن، دوست دارم بگم که وقتی که از اینا میپرسی که یه نفر ایرانی رو برای من بگو، مثلا just one famous person، خب یه ذره طول میکشه براشون فکر کنن که مثلا یه اسمی بیارن. حالا شاید یه ذره بدونن بگم مثلا آرش، تو میخوای اون اسمه باشه. دقیقاً همون موقع. خیلی وقتا خیلی فکر میکنم موزیک هیپ هاپ خیلی ساده است، خیلی راحته، هر کسی میتونه برای خودش درست کنه. ساده است، ساده که هست، هر کی هم واقعا میتونه درست کنه. آره ولی میخوام ازت اینو بپرسم، ولی ساده بودنه به این معنی نیست که بد باشه و خیلی دم دستی باشه. خیلی وقتا سخت‌تر بودن کار به همین سادگیشه که خب اگه همه دارن این کار میکنن پس من چه کار میتونم بکنم که متفاوت باشه و اینو لولشو ببرم بالا. برای خودت چطور بوده این؟ سوال خوبی می‌کنی. سوال خوبی بود. آره بذار فکر کنم راجعش. ببین وقتی شروع میکنی بالاخره چیزایی که درست میکنی خیلی خوب در نمیاد. اصلا کلا هر وقت یک کاری رو شروع میکنی، چه هیپ هاپ باشه، چه میدونم مدرسه باشه، چه این باشه اون باشه، اولش هیچ نمیدونی. ولی همین که مثلا بعد هزاران ساعت بشینی این کارو بکنی، بالاخره اون تکنیکا رو به دست میاری. و کارهایی که به نظر من خیلی خوبه، کارهایی که همون تکنیک رو برمیدارن و اون خودشناسی رو برمیدارن و چیزایی که مثلا خودشون دوست دارن رو با هم این دوتا رو میذارن به هم، یه چیز خیلی خوب در میاد. و آره بالاخره سخت نیست رپ، ولی انگلیسی میگیم there's levels to this. برای همه چی همینطوره. خیلی حرف کار زدیم. تو تا حالا ایران رفتی؟ آره بچه بودم. چند بار؟ 3 بار یا 4 بار. 4 بار. آره مثلا میرفتم یه ماه 2 ماه. چه تصویری، اون پررنگ ترین تصویر از ایران که تو ذهنته؟ اگه از عید بهتره، اگه آره. خاطره‌ای داری از عید، از 13 بدر؟ نه اصلا من 2 بار عید، موقع عید رفتم ایران، خیلی خوشم اومد چون آدم ها خیلی شاد بودن و یه انرژی بود تو هوا که همه میدونی اون شادی و خوشی رو نشون میدادن و این همیشه این میمونه این برام که مثلا حتی چیزی هم نیست که مثلا دیده باشم بگم مثلا اینو دیدم و اونو دیدم، ولی it's a feeling. فکر میکنم با وجود همه این سختی‌هایی که توی ایران الان وجود داره، اما اون خونگرمی، اون مهمون نوازی، اون گرمای اون بوده که تو احساس کردی. دقیقاً. یعنی بعد میبینی که مثلا حتی اونایی که خیلی بدبختن هم یه ذره مثلا شادتر میشن، یه ذره اون گرما رو بالاخره بهشون میرسه و این it gives you hope و هیچ وقت یادم نمیره. افتا جان، امیدوارم تو تاپ دنیا بشی، امیدوارم که به زودی با دریک کار کنی، به زودی اون آرزویی که داری که وقتی میگن ایرانی کی اسم تو رو بیارن بگن افتاهیر یکی از بزرگترین هیپ هاپ آرتیستای دنیاست و امیدوارم ما باشیم که اون روزو ببینیم. به این مصاحبه امروزت بخندید. آره افتا جان خیلی خوش آمدی. خیلی خوش آمدی. سال نو مبارک. سال جدید، سال بدون کووید، سال خیلی خوبی برات باشه و خداحافظ شما. تیکت‌های ما یادت نره. عیدت مبارک. Thank you so much. سال نو مبارک. مرسی، سال نو شما مبارک. مرسی که اومدی. Eva June, this is the first time I've put on a shirt with a collar in a year. But don't worry, I'm still wearing pajamas. And my Ugg shoes. Look at that. I got well, same as me. I'm wearing pajama and flip-flop. Palm gereft. Jimmy, I'm getting old. My legs. Are there any doctors on this Zoom? I need a doctor. Oh. We'll sign. Jimmy, by the way, I heard because a lot of Iranians when the whole thing happened, Irania, we know how we are. A lot of Iranians, nah, baba, چرت و پرت، کرونا چیه بابا؟ مردم دارن سر مردم کلاه میزنن. Don't worry about it. Go to your مهمونی ماچوبوسی. It's fine. All these people that said it's a hoax, as soon as the vaccine came out, they all called
cousin doctor. حسن جون میتونی برام یه نسخه بنویسی میخوام. They jumped the line. They jumped the line. Oh my God. Jimmy, I know you're in Beverly Hills. I know you dealt with a lot of Iranian Beverly Hills. They're like, nah, Baba, it's all fake. I read Todd Yehushut Hamashun Yehuda. They had like a handicap placard. Hey, hi, I need it. I have a I have a headache issue. Oh my God. ببین بچه‌ها, real quickly, I just want to let you guys know, I've been doing this, Ghazal Jun knows, I've been doing comedy for 22 years. When I got into this Hollywood business, I wanted to be a movie star. I said, I'm going to be a movie star. Now I'm sitting in front of a computer with a ring light behind me. Trying to become an influencer. Have you seen this? Influencer? You don't know. Guys, this whole past year, you talk to any comedian, you know how we get paid? Salad dressing. I swear to God. You don't know. Jimmy, من هر هفته یکی برام یه salad dressing جدید میفرسته. Can you please put this on your Instagram? I said, how much do you pay? He goes, I pay 2 bottles of salad dressing. You're going to get 2. Bacha, by the way, just in case you're wondering, these are all here. I've read like 5 pages of each book. Just want you to know. If you combine all the books, eventually I might have read half a chapter. I'm just letting you know. Guys, let me tell you, man, I have 2 young kids. My son is 12, my daughter's 10. They've been home Zooming for a year. I swear to God, my kids are home. My wife is home. They took over my house. I swear to God, guys, Jimmy, I had a computer, they took my computer. I had a printer, they took my printer. Now I just go into a closet. I have a closet, and all I do is I'm not kidding. This is like the only space I was able to get. I go in my closet. I do cameo videos for people for their birthdays. Listen, before I used to have a family. Now when I walk out in the living room, there's a different person in every corner typing away on a computer. It looks like an internet startup company. I swear to God. I'm telling them, I go, did you get any funding? They go, no. I say, we're still broke. It's okay. It's all right. Here we go. Guys, I don't know about you. I don't know how it was in Canada. By the way, thank God, Canada. You guys, I was supposed to do a show in Toronto. That's when it all started. I was supposed to come to Toronto last March, and you guys told me, you said, Maz, don't come. And I was like, you don't like me anymore? What's going on? But then I found out you guys knew about coronavirus, and you said, don't come. And then we went on lockdown March 12th last year. I don't know about you guys, how it was for you, but whenever I would see the guy on the news mention a symptom of coronavirus, I thought I had it. Every time on CNN, Dr. Sanjay Gupta, he'd say an itchy throat is a symptom of the coronavirus. I was like, I think guys, I swear to God, they said an achy body might be a symptom of the coronavirus. I'm 48 years old. I've been achy for 15 years. Man, گفتم maybe I'm patient 0. I don't know. بعد دیگه دست دادن که اصلا has anybody here shaken anybody's hand in the past year? Anybody? ماهیر به کسی دست دادی تازگی‌ها؟ ماهیر looks like he shakes hands. نه مطمئنی؟ ماهیر تو وقتی مردم می‌بینی you do this one, right? چاکرم. Guys, this is the best. Jim, this and this, okay? This. Handshaking is gone. And I told my friend, Jim, white people, you're too honest, okay? I'm not kidding. I have a white friend of mine, this girl, Caitlin. I said, Caitlin, when you see somebody, instead of shaking the hand, you do namaste, and then they leave you alone. She's too honest. She goes, no, if I don't want to shake someone's hand, I'm going to say, hey, I'm not comfortable shaking your hand. در رابطه با تولد کوروش کبیر یا کوروش دوم، داستان‌ها و روایت‌های زیادی هستش. از جمله یک ازدواج سیاسی رو در داستان‌ها میگن که بین کمبوجیه و ماندانا صورت گرفته. البته این اولین ازدواج سیاسی در خاندان ماد نیست، بلکه پیش از این آسیاگس یا آسیاک پدر بزرگ کوروش هم یک ازدواج سیاسی انجام داده، یعنی با دختر پادشاه لیدی به نام آریانیس یک ازدواج سیاسی صورت میگیره، یک اتحاد کشوری بین 2 کشور لیدی
و کشور ماد صورت میگیره. حاصل این ازدواج 2 دختر هست. حالا ممکنه فرزندان بیشتری داشته باشن، ولی این 2 دختر درگیر ازدواج‌های سیاسی بعدی میشن که یکی از اونها که به نام آمیتیس معروف هست با نبوکدنصر یا نبونید ازدواج میکنه برای استحکام بخشیدن بین اتحاد بابل و ماد. و از جای دیگه هم بین کمبوجیه پسر کوروش اول و ماندانا بازم یک ازدواج سیاسی ما داریم. در این حالت هستش که کوروش به دنیا میاد و تولد کوروش در واقع به این صورت هستش که هرودوت براش داستانهایی گفته، ولی من بعید میدونم هیچ کدوم از این داستانهایی که گفته شده به جز یک نوع ازدواج و اتحاد سیاسی بین 2 خاندان پارس و ماد حقیقت بیشتری داشته باشه. به هر حال کوروش در این خانواده به دنیا میاد و بعد از مرگ کمبوجیه به سلطنت میرسه. منتها موقعی که کوروش به سلطنت میرسه اینجا دیگه اعلام استقلال میکنه، نمیخواد زیر سیطره پدر بزرگ خودش قرار داشته باشه. به همین خاطر اعلام استقلال میکنه و اینجاست که آستیاگ یا آستیاگس خشمگین میشه، سپاه خودش رو جمع میکنه و برای مبارزه با کوروش به سمت پارس میاد. منتها بعد از 3 سال جنگ اون سپاهیان آستیاگ ازش رو برمیگردونن و آستیاگ رو اسیر میکنن، به دست کوروش میدن و خودشون هم توی سپاه کوروش وارد میشن. اینطور هست در واقع که کوروش ماد رو تسخیر میکنه و میتونیم به عبارت صحیح‌تر بگیم یک انتقال حکومت صورت میگیره، یعنی حکومت از حکومت مادی به سمت حکومت پارسی میره و در زمانی که کوروش وارد همدان یا اکباتانا میشه هیچ نوع تغییری در زندگی مردم صورت نمیگیره و مردم زندگی خودشون رو انجام میدن. حتی میبینیم که بسیاری از پست‌های مهم رو هم به مادها واگذار میکنن. توی دنیا چی میخواد که به پاهات بریزم؟ همه هستیم و من به سر و پات بریزم. لب پر خنده میخواد، بیا لب‌ها مال تو، چشم پر گریه میخواد، هر 2 چشمان مال تو. آشیونه گرم دل همیشه جای تو بود، تو کویر خاطرم نقش زیبای تو بود. تو که مرغ آرزو روی ابرها میپره، تو رو تا عرش خدا به تماشا میبره. مگه من چی کم دارم که باید تنها باشم؟ مثل زورق‌های پیر گوشه دریا باشم. اگه رود خونه میخواد، سیل اشکام مال تو. اگه بازی چه میخواد، سر زلفام مال تو. بیا تا برات
بگم من غرورم مال توست، بیا تا فدات بشم، من وجودم مال توست. اما افسوس که دیگه داره خیلی دیر میشه، زود به داده دل برس، چون که داره پیر میشه. اما افسوس که دیگه داره خیلی دیر میشه، زود به داده دل برس، چون که داره پیر میشه، چون که داره پیر میشه، چون که داره پیر میشه. زمانی که کوروش موفق میشه بر ماد سلطه پیدا کنه و وارد اکباتان بشه، چند سال بعد، حالا 1-2 سال بعد، کروزوس که در واقع یکی از ثروتمندترین مردان دنیا هست و برادر زن آستیاک و به عبارتی دایی مادر خود کوروش هم هست، بر علیه کوروش لشکر میکشه و یک نبردی بین کوروش و کروزوس ما داریم. پیروزی کوروش بر لیدیه اینجا صورت میگیره. بعد از اون دوباره یه جنگ بین کوروش و بابلی ها داریم. اینجا هم حالا یه کلاف فامیلی در واقع کوروش داره. کوروش شوهر خاله خودش و با پسر خاله خودش در واقع می جنگه و بابل رو تسخیر میکنه. منتها تسخیر بابل به این صورت نیست که با کشته های زیادی همراه باشه. در واقع یه جنگ بین سپاه کوروش و سپاه نبونید به فرماندهی پسر نبونید صورت میگیره. اینجا هستش که پسر نبونید شکست میخوره، ولی مردم در داخل شهر بابل یک اغتشاشات و قیام میکنن در واقع بر علیه پادشاه بابل نبونید. و زمانی که نیروهای کوروش وارد بابل میشن، جالب اینجاست که اصلا اینا در حال جشن نوروزشون بودن. البته در اون زمان نوروز برای بابلی ها در پاییز انجام می گرفته و اینها در حال جشن بودن و سپاه کوروش وقتی وارد بابل میشه اینها به جشن خودشون ادامه میدن و حتی گفته شده سپاهیان کوروش با اینها میرن میرقصن و در شادی اونها شرکت میکنن. اینجا هستش که ما میخوایم 2 تا فتح رو با هم مقایسه بکنیم. یکی فتح بابل توسط کوروش و یکی فتح ایلام و شکست ایلامی ها توسط آشور بانیپال. مثلا در کتیبه آشور بانیپال نوشته شده که من بعد از اینکه دولت ایلام رو از بین بردم، شاهان اونها رو کشتم، استخون شاه‌ها رو از خاک بیرون کشیدم، جلو آفتاب قرار دادم. یا اینکه میگه که زمین‌های کشاورزیشون رو از بین بردم، مردم رو به اسارت گرفتم. در کتیبه قید شده، در حالی که در منشور کوروش نوشته شده زمانی که کوروش بابل رو فتح میکنه، نه تنها مردم رو آزاد میکنه، آزادی مذهبی به اونها میده، هر کس میتونه فرهنگ خودش رو نگه داره، بلکه شروع به ساخت و سازهایی هم در شهر بابل میکنه. حتی یک خندقی مثلا در کتیبه اومده، خندق نصف نیمه‌ای که زمان نبونید ساخته شده، کوروش با بهترین مساله اون رو تکمیل میکنه. اینجاست که ما تفاوت 2 تا رهبر رو حتی میتونیم با هم دیگه مقایسه بکنیم. در واقع کوروش با احترام به آداب و رسوم و مذاهب سرزمین‌های مفتوحه الگوی بسیار موفقی بود برای اداره متمرکز کشور و با رعایت حقوق
کشورهای یعنی ساکنین کشورهای مفتوحه تونست نام خودش رو به صورت ممتازی در تاریخ حفظ بکنه، به طوری که ما میبینیم ایرانی ها که به کوروش پدر میگفتن، بابلی ها به کوروش نجات دهنده یا رهایی بخش میگن. قوم یهود به خاطر اینکه با ورود کوروش به بابل آزاد شدن به کوروش مسیح و یا نجات دهنده میگن. حتی یونانی ها هم برای کوروش لقب قانونگذار رو تعیین کردن. تا اون روزی که خورشید دیگه نتابه، تا اون لحظه، اون روز، تا اون شب که ما دیگه نبینه عکسشو رو تن رو، تا اون شب، تا اون روز میمونم در انتظار تو، تا اون شب، تا اون روز میخونم من به یاد تو. دیر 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 دم دیر دیر دم دم دیر دم دیر دم تا اون روزی که دیگه نباره اون بهار، اون زمستون، تا اون شب که ماه و ستاره بیفتن از طاق آسمون، تا اون روزی که موجا گم کنن راه رسیدن به ساحل، تا اون لحظه که دریا بگذره از پل رنگین کمون، تا اون شب، تا اون روز میمونم در انتظار تو، تا اون شب، تا اون روز میخونم من به یاد تو. دیر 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 دم در دیر دم در در دیر دم در دیر دم در. When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more like a flower bending in the breeze. Bend with me, sway with ease. When we dance you have a way with me. Sway with me, stay with me. Other dancers may be on the floor, yeah, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway I go weak. I can hear the sound of violins longer before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Dun, dun, you know how. Sway me smooth, sway me now. Dun, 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 you know how. Sway me smooth, sway me now. زهرا سالکی، عکاس. بریم. خب کامیز خیلی هیجانه. خانم سالکی چطوری؟ حالت خوبه؟ حالا قبل از این مصاحبه شروع بشه یه ذره با ما حرف بزن. کامیز بذار برسه، بذار نفسش. حالا حرف بزن. خب چی بگم؟ بهترین عکسی که گرفتی چی بود؟ اینو بگو دیگه مصاحبه رو ما شروع می‌کنیم. تموم میشه؟ نه شروع می‌کنیم تازه. به ما بگو بهترین عکسی که گرفتی واقعا بهترین بهترین آرتت چی بود؟ اونو بگو. نمیدونم، من همه بچه‌هامو دوست دارم. آفرین.
ببین تو از این جواب ببین آقا از این جوابای کلیشه‌ای بخوای بدی من نیستم. ما تعطیل. خب وقتی سوال کلیشه‌ای می‌کنی چی بگم؟ آفرین. نه بهترین نه عزیز من تو واقعا با هیچ کدوم از کارات انقدر یعنی احساسی قوی نداری که بخوای به من بگی که تو یه کاری کردی که خودتو و دنیای پیرامون خودتو انقدر تکون داده که تو میتونی راجبش حرف بزنی؟ من میتونم راجب خیلی از عکسام حرف بزنم ولی راجب اونی که بیشتر دوست داری حرف بزن. اونی که دوست داری. اونی که بیشتر دوست دارم یکی گرل تاکمه. خب که 4 سال پیش 5 سال پیش بود که یه دونه عکس نیست 1500 تا عکسه. خب که راجب توی نه همون منظور منم همین بود. همون منظور من یه پروژه یا برای اینکه میدونی برای عکاسا پروژه‌های طولانی مدت خب خیلی برای خودشون تا مثلا ارزش بیشتری داره تا یه دونه عکس و اینا. ما هم چیز نیستیم دیگه میفهمیم این چیزا. ولی زهرا اون گرل تاک راجب همون پروژه صحبت کن. راجب همون پروژه نمیذاره که صحبت کنه. زهرا میبینی بگو من دیگه میذارم این ریموت کامبیزو بدین دست من این خاموش کنم راحت اون از تو هم گوشیتو بردار راحت صحبت کنیم. زهرا اون گرل تاک همون بود که راجب چیز بود رفتی توی دستشویی زنونه. میشه اینو تعریف کنی؟ خیلی جالبه کامیبین. خب من یه پروژه‌ای بود که روش 2 سال یا 3 سال کار کردم. از یه بار تو تورنتو شروع شد که یه بار که تو صف دستشویی بودم دیدم که چقدر روی دیوارش چیز میز نوشتن و چقدر چیزای بامزه‌ای هست. بعد هیچی شروع کردم یکم نگاه کردن و یکم با موبایلم عکس گرفتم. بعد دیدم که خیلی بامزه است. دیگه شروع کردم چون بارم زیاد میرفتم شروع کردم برای مطالعه گرفتن و آره دیگه کتاب میبردیم بار. بعد هیچی یکم عکس گرفتم و دیدم که خیلی بامزه است بخاطر اینکه یکی یه چیزی میکشه یا مینویسه بعد یکی دیگه جواب میده. بعد 2 هفته دیگه بری صاحب بار پاکش کرده دوباره سری چیزای جدید هست. این پرمیننت نبودنشون برام خیلی جالب شد. بعد دیگه شروع کردم یه عالمه از بارهای تورنتو رو توش عکس گرفتم. بعد گفتم چرا فقط تورنتو، بذار شهرهای دیگر رو مقایسه کنم باش. مونترال و نیویورک هم بهش اضافه کردم. چه چیز مشترکی تو نیویورک هم عکس گرفتی؟ آره تمام پیغامایی که تو دستشویی توی دیوار دستشویی گذاشتی از زهرا عکس گرفته ازشون. من اومدم 2 ماه نیویورک موندم. بعد خیلی هم خوش گذشت. این دفعه اومدی از ما هم دیوار میوار داریم عکس بگیری یا تو توالتمون دیوار داریم؟ روش نقاشی کن بهم خبر بده. حالا یه کار خیلی جالبی نقاشی زیاده تو توالت من باید ببینی. کامیز زهرا کار خیلی بامزه‌ای کرده. حالا همونا رو که تبدیل کرده به یه پروژه دیگه که روی فکر تیشرت هم هست یا فقط همش ماگه. آره ولی اول کاری که کردم کار اولی خیلی بامزه‌تر بود چون اونو تبدیل کردم به یه تونله که آدما میرفتن تو تونل نگاش می‌کردن. ولی چقدر جذاب. آره حالا چون که دوستش داشتم و دلم براش تنگ شده بود چون مال خیلی وقت پیش بود حالا اینو تبدیل کردم به یه پروژه دیگه که اسمش هست ویتی کانوس که همینا رو روی ماگ و تیشرت و هودی و از این چیزا میزنم. راجب یه پروژه‌ای داشتی که من دیدم خیلی توی این چیزایی که دیدم خیلی خوشم آمد از کارات. یه پروژه داشتی به نام Call My Name. من اون کار رو 2019 انجام دادم بر اساس یعنی تقدیم شده به تمام بچه‌هایی که توی جنگ از بین رفتن توی جنگ یا قبل. لیلی تو اصلا دیدی اینا خیلی بی‌نظیره. معلومه که دیدم. ببین ندیدی. معلومه که دیدم. خب دیدی؟ من زهرا رو خب هر کدومتون بگین که چی دیدین که من مچتون رو بگیرم اول. بگو تو تعریف کن. در مورد 13 بدر چی فکر می‌کنی؟ گره زدی چیزی یا نه؟ که بختم باز شه منظورته؟ آره بختت باز شده یا نه؟ اصلا فکر نمی‌کنم که گره زدن فقط برای بخت باز شدن باشه. احتمالاً مثلا شاید گره میزنن برای آرزو و اینا میزنن. آرزوی غیر از بخت باز شدن. من خودم انقدر زمین افتادم هیچ وقت چمن گره نمیزنم یکی دیگه هم زمین بیفته. آفرین. درود شما گره بزنید. من که خودم گره هستم اصلا. یکی نیاز داره منو بزنه.
زهرا این پروژه جدید تو برامون تعریف میکنی چیه؟ Strangers in Love. آره برای سال 2021 الان شروع کردی؟ نه قرار بود پارسال اجرا کنم، ولی خب پارسال همه چی به هم خورد. بعد امسال میتونم از 2 ماه 3 ماه دیگه شروع کنم، ولی 2021 توی اکتبر توی نوی بلانش این اجرا میشه که این بازم مربوط به آدماییه که دیسپلیسمنت، آدمایی بی‌شناسنامه‌دار است. آدمایی هستن که مهاجر پناهنده هستن ولی هنوز هیچ جا به پناهندگی قبولشون نکردن. کجا اینا؟ کانادا؟ نه همه جای دنیا هستن، ولی از اونا من عکس نمیگیرم. خیلی عکس‌ها ابسترکت میشه و از یعنی سفر کردی عکس گرفتی؟ نه اینا من یه اتفاقی برای این اتفاق من یه مدته که خیلی ذهنم درگیر مهاجرا و بیشتر پناهنده هاست و یه کنفرانسی رفتم توی مثلا پارسال بود. بعد میگفتن که الان ما تو دنیا 70 میلیون آدم بی‌شناسنامه و بیخونه داریم. همش 70 میلیون؟ آره ولی 70 میلیون احتمالاً آماریه که در دسته. 70 میلیون خیلی زیاده. خیلی زیاده. ولی خب قضیه اینه که این 70 میلیون تو 5 سال آینده میشه 300 میلیون. بعد خب این خیلی رشد ترسناکیه و اینکه آدم فکر کنه که خیلی از اینا کوچولو هم بچن، زندگی عادی هیچ وقت نخواهند داشت یا خیلی طول میکشه تا زندگی عادی داشته باشن. خیلی فکر منو مشغول کردم. همون پروژه‌ای هم که کامران اسمش آورد کال مای نیم که کامران به من گفتی؟ نه اب نداره، تو این همه خودت اشتباه چیز بهش گیر دادی. کامیز اون صدای مرغ و خروس چیه اون پشته داره میاد؟ برای اینکه توی چیزم عزیزم من توی اینجا اومدم من اومدم مرخصی من آوردین اینجا. حالا به جایی که من بگیم به زحمت کشیدی اومدی میگی صدا مرغ و خروس چیه؟ خیلی خوب. زهرا جان میگفتی. حالا اسم تیرگان اومد، واقعا آدم باید یعنی من میخواستم تشکر کنم از تیرگان که هم تیرگان هم تمام بچه‌هایی که اینجا زحمت میکشن. واقعا خیلی باحال نه؟ اصلا یکی از دلخوشی‌های ما توی تورنتو داشتن تیرگانه. واقعا هم همیشه بهمون یه حال خیلی خوبی میده، بعدش هم همشون واقعا همیشه زحمت میکشن. یعنی هر وقت آدم تو تیرگان یا تو نوروزگان را میره یک سری آدم میبینه که فقط دارن میدونن که به ماها خوش بگذره. واقعا دستشون درد نکنه. زهرا جان تو اینستاگرام هم هستی؟ بله. چیه اینستاگرامت بگیم الان ملت بیان عکساتو ببینن فالو کنن. زهرا سالکی. زهرا سالکی. بینندگان عزیز من کامران هستم. ازتون خواهش میکنم زهرا رو فالو کنید. زری رو فالو کنید. زهرا سالکی. زری نگو که کامبیز دیگه به من میگه کامران، به من میگه کامران میشه زری. خب از این بعد من تو رو کامران صدا میکنم، فقط تو رو خود من تو اسم به خدا بدم. زهرا جان خیلی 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 خوشحال شدیم آرتیست آدم حسابی مثل تو اومد تو این برنامه. واقعا من از صمیم دل خوشحال. امیدوارم یه روزی ببینمت. عیدت هم مبارک. شما هم همینطور، عید شما هم مبارک. حتما کامیز اومدی اینجا قرار میذاریم زهرا ببینی، کاراش هم از نزدیک ببینی که دوباره اشتباه نکنی. بریم بانو چلو کباب بخوریم. باش تبلیغ بانو رو هم کرد. از وقتی من اومدم اینجا هر روز بهم میگه بانو رفتی بانو از بانو غذا بگیر. خیلی خوشمزه است. حالا من نمیخوام اینجا تعریف کنم از غذاهاش خیلی خوشمزه است. هم بانو هم یه عالمه رستوران، با همه رستوران‌ها اون غذاشون خوشمزه. بچه‌ها اتاق فرمان به من میگه وقت ما تموم شده. بریم. زهرا جان مرسی، خیلی ممنونم ازت اومدی. سال نوت هم مبارک. خواستم حالا کلی سوال دیگه هم داشتیم، کامبیز نذاشتن حرف بزنیم. کامران اصلا نمی‌ذاره. من نذاشتم اتاق فرمان اونجا کنار. کامران همیشه همین جوریه. آره. زهرا جان از اخلاقیات کامرانه. لاله جان خداحافظ. لاله اسم خواهرمه. زهرا جان مرسی که اومدی، خیلی خوشحالمون کردی. سال نوت مبارک. زهرا خیلی خوشحال شدیم. واقعا من خیلی خوشحال شدم. می‌خواستم راجع به نام مگزین بپرسم که بعداً حرف می‌زنیم راجع بهش. آره مرسی عزیزم. خداحافظ. سال دیگه. خداحافظ.
Guys, I'm Iranian. My wife is Indian. Our nanny is Guatemalan. We got a dog, named it a Japanese name. And our neighbors are Korean. I could run an immigration office out of my back. Raise your hand. You all have. You're Iranian. You're lying. Thank you, Romeo. Thank you. We all. Banafsheh must get into arguments all the time. Banafsheh Jun. I know people probably argue with you. I mean, there's so much crazy. I gotta be honest with you. One of my favorite people that come on to my social media, my Twitter, my Instagram. By the way, Tirgan, if you're watching this, @Maz Jobrani, send me a message. Let's become friends. But if you send me a stupid message like these people, I'll tell you what I'm gonna do. Sometimes, sometimes people, it's the best when immigrants cuss you out on social media because some of them, their English isn't that good. So I swear to God, this one Iranian guy got upset. I said something, I don't know what I said. I upset the guy. It was a political comment I made. This guy wrote, he goes, I don't know who put these idea in your head. You are stupid. He meant to say, I don't know who put this idea. He said, I don't know who put it, P-U-T-E-D, this idea in your head. You are stupid, E-S-T-U-P-I-D. Banafsheh, I wrote him back. I said, I don't know who put these ideas in my head either, but I'm about to put my foot up your ass. That's what I wrote. That's what I wrote. Banafsheh Jun, he got upset. He wrote me back. He goes, not phony, P-H-O-N-Y. I wrote back. I go, you mean not funny? He wrote back. He goes, exactly, A-X-A-C-T-L-Y. I mean, I didn't know if I should get upset or get him English lesson. You know what I'm saying? همه خانواده‌های ایرانی دارای یک هویت خانوادگی و یک هویت فامیلی هستیم. وقتی به این هویت فامیلی اشاره می‌کنیم، یک مثال در موردش میزنم. همه ما وقتی خونه پدر بزرگ یا مادر بزرگ میریم، تمام اشیایی که اونجاست، عکسی که روی دیوار آلبوم خانوادگیشون برای ما نوستالژیکه، برای ما خاطر انگیزه و در واقع جزئی از هویت ماست. سرزمین ما خانه ماست و تاریخ ما همون هویت ماست، هویت فامیلی ما و هویت سرزمینی ماست. از حدود 5000 سال پیش، زمانی که بشر وارد دوره شهرنشینی میشه که یکی از قدیمترین اونها در منطقه ایران هست، در فلات ایران هست، همزمان با منطقه بین النهرین، ما نشانه هایی رو از حکومت ها در منطقه جنوب غرب ایران و مناطق غربی ایران میبینیم. ایلامی ها در جنوب غرب و اقوامی مثل مانناها در آذربایجان، گوتی ها و لولوبی ها در منطقه زاگرس حکومت هایی رو تشکیل میدن و در واقع حکومت شهرهایی رو برای خودشون تشکیل میدن که در منطقه زاگرس تا جنوب غربی ایران امتداد داره و کشیده شده. یکی از اون چیزهایی که هویت تاریخی ما رو مشخص میکنه نقوش برجسته است. یک آلبوم خانوادگی است برای کشور ایران، برای مایی که در اون مملکت داریم زندگی میکنیم. این هویت تاریخی یا همون نقش برجسته میتونه مشخصات مختلفی داشته باشه. از قدیمترین نقشا که آنوبانینی باشه و در منطقه سرپل ذهاب قرار داره. این منطقه سرپل ذهاب الان در کنار شهر سرپل ذهاب نقش برجسته رو داریم که متعلق هست به شاه لولوبی ها به نام آنوبانینی. سالهای سال بعد، چیز نزدیک 1500-1600 سال بعد، وقتی که در دوره داریوش بزرگ به منطقه به نام بیستون نگاه میکنیم، داریوش شاه در اونجا نقش برجسته‌ای رو نقل میکنه که بسیار جالب توجهه و بسیار بسیار شبیه به نقش آنوبانینی هست بعد از گذشت 1500-600 سال. هویت تاریخی ما یکیش همون کتیبه بیستونه و جالب اینجاست که در منطقه دیگری در نقش رستم فارس، داریوش در بالای مقبره خودش کتیبه رو میاره و در اونجا اشاره میکنه و میگه اگر خواهی بدانی که چند بود ممالکی که تحت فرمان داریوش شاه بود، به مردان زیر تخت بنگر، آنگاه خواهی دانست که نیزه مرد پارسی بسی دورتر جاها رفته است.
اواخر دوران ساسانی دوران پر التهاب و پرآشوبیه. کمی قبل از اون دوران سلطنت خسرو پرویز یا خسرو دوم هست. اینجا قصد ندارم که در رابطه با مسائل اواخر دوران ساسانی صحبت کنم. فقط در رابطه با یکی دو نقش برجسته بحث میکنیم. یکی نقش برجسته است در طاق بستان که از خسرو دوم به جای مونده یا خسرو پرویز. واقعا در نوع خودش بی‌نظیره و یکی از شاهکارهای هنری دوران ساسانی است. اما به نظر میاد خسرو پرویز قصد داشته که پیروزی خودش بر رومی ها رو در دو منطقه دیگر رو هم نقل بکنه. یکی در بیستون و یکی احتمالاً در نقش رستم فارس که هر دو نیمه تمام میمونه. دلیلش هم این است که در اواخر دوران سلطنتش از رومی ها شکست میخوره. شکست فاجعه باری میخوره و بعد از اون
دوران سلطنت ساسانی رو به افول میره. نقشی رو در بیستون داریم، نقش بسیار بسیار بزرگی با طول بیش از 200 متر و ارتفاع بیش از 30 متر که امروزه به نام فرهادکن معروفه. مردم معتقدن اونجا رو فرهاد عاشق برای شیرین کنده، اما این یک داستانه، یک اسطوره بیشتر نیست. به احتمال فراوان خسرو دوم اینجا رو آماده می‌کرده برای اینکه شرح پیروزی‌های خودش بر رومی‌ها رو نقل کنه که اجل بهش مهلت نمیده. همینطور در منطقه نقش رستم فارس احتمالاً اون نقش نیمه تمام هم به همین حالت در میاد. نقوش برجسته‌های دیگری هم ما در ایران داریم، نه تنها از دوران هخامنشی که بر سینه سنگ‌های تخت جمشید نقش شده در شوش و در مناطقی که شاهان هخامنشی کاخ‌هایی رو به جا گذاشتن. نه تنها اونها و نه تنها نقش برجسته‌هایی که ساسانی‌ها به جا گذاشتن و قبل از اونها پارتی‌ها، منتها با هنری کمتر. بعد از ورود به دوران اسلامی، بعد از ورود به دوران پس از حمله اعراب به ایران، به خاطر مسائل ایدئولوژی که وجود داشته، نقوش برجسته دیگه کارهای خودشون رو از دست میدن، حتی نقاشی ها. اما در اواخر دوران قاجاری، نمیتونیم بگیم اوایل دوران قاجاری، در دوران سلطنت فتحعلی شاه نقشی رو از خودش در تنگ واشی به جا میذاره. متاسفانه یک نقش ساسانی رو در ری از بین میبره و نقش خودش رو بر اون نقل میکنه، در حالی که شکار شیر میکنه و این خیلی جالب توجهه. و نقش دیگری از فرزند فتحعلی شاه قاجار در کنار نقش خسرو دوم، خسرو پرویز. یه نکته رو من باید یادآوری کنم، اونم این است که یادگارهایی پس از اون هم ما داریم، اون چیزایی که ما بر روی اونها یادگار نویسی کردیم. یکی از جالب تریناش که متاسفانه من میتونم بگم جای تأسف بسیار داره، در برمدلک شیرازه. چیزی بیش از 1700-800 سال شاه ساسانی به همراه بانوش اونجا در کنار هم بودن، در حالی که به هم گل تعارف میکردن. بعد از گذشت 1700-800 سال شخصی وسط اون دوتا رو یا بین اون دوتا رو یک فاصله انداخت. شخصی یادگاری نوشت و نوشت جواد. حالا این جواد کی بوده ما نمیدونیم، اما به هر حال یک یادگاریه که احتمالاً تا هزاران سال بعد هم زنده خواهد موند. امیدواریم که مثل همیشه سرزمین خودمون رو و خانه خودمون بدونیم و تاریخمون رو هویت فامیلی و خانوادگی خودمون.
سینا بطایی عزیز، نوازنده و موزیسین فوق‌العاده که کار فیوژن میکنه. سینا جان خوش آمدی. سینا جان خوش آمدی. سینا جان خوش آمدی. سلام. سینا جان خوش آمدی. سلام. سال نو مبارک. چه سنتور بامزه‌ای. فکر کنم نمیدونم کامبیز تو تصویر میبینی یا نه، یه سنتور کوچوله. منو انداختین تو دهات، من هیچ نمیبینم. یه ذره میگیری بالاتر تو دوربین معلوم بشه کامبیزم بتونه بره. دیدی کامبیز؟ خیلی جالبه. خیلی بامزه است. سینا جان خوش آمدی. سال نو مبارک. مرسی، ممنون. سال نو شما مبارک. ممنونم. خب این کاری که با هم شنیدیم دوست داری راجعش توضیح به ما بدی؟ این کاری که شنیدیم یک کار در واقع جدید هست، یعنی اولین بار بود که اجرا میشد و یک فرم جدیدی داشت. در واقع این فرمی که الان دیدیم و من تا حالا به این فرم اجرا نکردم. در واقع این کار لایو لوپینگ که من بتونم در آن واحد چند تا ساز مختلف رو بزنم، این همیشه ایدهش بود، میخواستم انجام بدم، ولی به هر حال تیرگان فرصتی شد که بتونم این رو انجام بدم به این صورت. درباره چی بود اینا همین یه ذره والا درباره‌اش رو میتونیم بذاریم مخاطب خودش ببینه که حسش چی از آهنگایی که از این چیزی که شنید در واقع. و من همیشه دوست دارم که این باز باشه برای اینکه کارم اینسترومنتال. چند تا ساز میزنی؟ یه تعدادی. من تو با سنتور شروع کردی؟ با سنتور شروع کردم. برای همینم سنتور بودی. و من میدونم که از پدرت هم آموختی سنتور. بله. خودشون استاد سنتور هستن. درسته. از چند سالگی شروع کردی؟ از فکر کنم از 4-5 سالگی شروع کردم دیگه. خب بعد دیگه چه سازایی میزنی؟ یه مدت ساز اودو شروع کردم، یه مدت هم ساز تار. وقتی اومدم کانادا یه مقدار سعی کردم پیانو یاد بگیرم. کی اومدی تا کانادا؟ سال 2009. 2009. خب. آره. و کمانچه یه مدت داشت میزدم و یعنی تو خانواده بودیم. خب به خاطر پدر خیلی برای من راحت تر بود. آره. خب این یه ساز دیگه میزنی چیه؟ هارد درام؟ هنگ درام در واقع. این یا هند پن هست در واقع. این ساز رو اتفاقا چیه اون؟ من اصلا میشه معرفی کنم؟ من این ساز رو دوست دارم. کامبیز نمیشناسی؟ آقا نه میشه توضیح بدیم برای من؟ این یک سازیه که در واقع سال 2000 ساخت، اصلا اینونت شده. یک کاری کی؟ شما اینونت کردی؟ نه من ابداعش نکردم، توی سوئیس یک فردی ابداعش کرد و یک سازی هست که خیلی تازه ساخته شده و در واقع یک ترکیبی هست، یک ساز درام و یک ساز ملودیک رو هم نوت داری شما و هم میتونی به عنوان یک پرکاشن ازش استفاده بکنی. صداش خیلی صدای خوبی داره، خیلی صدای الان اوستا شدی دیگه، از تولد تا الان دیگه اوستا شدی. نمیتونم بگم اوستا شدم، ولی خیلی در واقع اون چون ملودیایی که تو ذهنم هست و الان خب میتونم اون چیزی که میخوام رو خیلی برای فضا سازی موسیقی خیلی خوبه. آره جالبه. کلا همیشه من جالب سازهای مختلف وقتی آدم میزنه میتونه اون چیزایی که ایده‌ای که تو ذهنش هست و باش کار بکنه، ببینه که این سازه چه چیزی داره. ببین هنگ درام یه دو نوعه، من تفاوتش رو نمیدونم. یکیش هنگ درامه، نمیدونم اون یکی اسمش نمیدونم، اگه خودت میدونی توضیح بده. کوکاش فرق میکنه در واقع. یه مقدار سایزش هم ممکنه فرق بکنه، ولی چون در واقع یک ساز خیلی جالبه، یه ساز محدودی هست، شما حتی همه نوت ها رو هم نداری. یه نوت های خاصی رو داری و یه توی گام خاصی محدودی. از این لحاظ مثل سنتوره، وقتی توی کوک هستی درشه محدودی، باید یه مقدار خلاق‌تر باشی که حالا چجوری من میتونم با این سازی که نوتاش محدوده یک ملودی. سینا بچه کجایی؟ من پدرم اهل مشهد هست، مادرم اهل یزد. خب ببین الان چیکار میکنی؟ درس میخونی اینجا؟ نه الان درس نمیخونم، درسم خیلی وقت تموم شده. نه میدونم شما پلی‌تکنیک درس خوندی نه؟ بله من ایران پلی‌تکنیک بودم، بعدش به صورت دانشجویی هستن اومدم اینجا و مسترم رو گرفتم. مستر تو چه رشته؟ تو زمینه مهندسی کنترل. مهندسی کنترل. چه جالب. توضیح بده یعنی چی مهندسی کنترل؟ مهندسی کنترل یه زیرشاخه از مهندسی برق هست. چه جالب. تو الان کاری که داری میکنی در واقع کار مهندسی، بر همون کار مهندسی هم با موزیک میکنی، موزیک رو جابجا میکنی، کنترل میکنی اون سیستمو. خیلی با هم البته ربط داره. همین ویدیویی که الان دیدیم اگه دقت کردین دو تا میدی کنترلر بود که اینا رو همه‌شو بعد پروگرام می‌کردی و اینا رو خب اون ذهن مهندسی خیلی کمک کرد که بتونی اینا رو دقیقاً لوپ ها رو پروگرام کنی، برنامه‌ریزی کنی و اینا وقتی که با هم مرج میشه خیلی جالب میشه. یعنی مثلا کار موسیقی به کار مهندسی هم کمک میکنه. به نظر این بالانسی که ایجاد میکنه بین این دو قسمت، آرتیستی که کریتیو هستی میتونی ایمپرووایز کنی، هر کاری که میخوای بکنی در واقع در چارچوب یک قانونی نباشی و اینو بیا بذاری کنار یک کار مهندسی که باید در واقع به چیزای جزئی خیلی توجه بکنی. وقتی اینا باعث میشه که تو همه بخشای زندگی در واقع این بالانس باشه در واقع که بخش کریتیو رو داشت خلاق. چند سال کانادایی الان؟
الان حدود 12 سال هست. کامیل جان این میکروفونی که گذاشتی صدای خروس نیاد ولی ما میشنویم همچنان صدای خروس. شده؟ به جان خودم نه خروسا این دفعه من دیدم مرغا ببین رفتن الان ولی اونور. ساعت خروس خوندن نیستا معمولا ببین خروس بی محل. بعد توجه کردی آقا اصلا خروس به درد چی میخوره؟ من اصلا اینو به من بگو تو. به درد این به درد هیچ چی نمیخوره. صبح تا شب خروس داره قلقلق میکنه. ما که خروس رو نمیخوریم. میخوریم خروس رو؟ کسی میخوره؟ خروس رو شاید بخورن نمیدونم ولی خب به هر حال تخم مرغشو که میخوری دیگه. بالاخره یه سهمی در تولید تخم مرغ داره. صبح تا شب داد میزنه دنبال مرغ میگرده که اون عمله انجام بده که ما تخم مرغ. ما باید این قلقلق رو تحمل کنیم به خاطر تخم مرغ. اینقدر تخم مرغ شما همون بروکلین بهترین جاییه که میتونی بمونی. سینا 13 به در کجا میرفتین مشهد؟ تو مشهد خیلی وقتا ترقبه میرفتیم، یک باغ فامیل بود. یه جای دیگه هم بود نقندر، یادمه دقیقاً نقندر میرفتیم. یه فضای خیلی شما از اون طبقه اجتماعی بودین که باغ داشتن ترقبه. بعضی از فامیلامون هم باغ داشتن. خیلی زیاد ما حد مثلا 20 تا ماشین بود که همه فامیل جمع میشدن دور هم ساز میزنیم. بعدش همه فامیل هر کی یکی سازی میزد. بالاخره همه بعضی وقتا من بس سنتور میزنم، برادرم تنبک میزد، عموم ویولون میزد. خودت تنبک میزنی درسته؟ یه مقداری بله. و همیشه یک در واقع بعد یک همیشه موسیقی بود دیگه. کسی هم میخونده؟ میخوندن بله. خودت هم میخونی؟ نه خودم نه. خب سینا جان خیلی خوشحالم که اومدی اینجا. خیلی خوشحالم که اتفاقا چون من خودم مشهد بزرگ شدم. خیلی خوشحالم. کامیز من نمیدونستم تو مشهد بزرگ شدی. آقا عدل خمینی و عدل پهلوی البته. ولی ترقبه من مثلا خیلی رفتم در دوران نوجوانی. برای که من جوانی ترقبه بودم. نمیدونستم. ترقبه میرفتم نه زیاد. خیلی خوشحال شدیم که سینا اومدید این برنامه و آهنگت هم خیلی جالب بود و امیدوارم که موفق تر بشی، کار بهتری بکنی. همینجوری همین آدم باقی بمونی اوکیه. هیچ کاری دیگه نکن. مرسی. سینا جان خیلی ممنون که اومدی. خیلی لذت بردیم که تو رو اینجا همراه خودمون داشتیم. سال نو مبارک. امیدوارم سال خوبی باشه برات. منتظر کارهای جدیدت هستیم. به امید دیدار. متشکرم. ممنون. مرسی. مرسی. بینندگان عزیز خانم مهتاب قرایی رو ما داریم در این قسمت از برنامه. قهرمان تیم ملی کاراته کانادا. خیلی ممنون. مهتاب اسمت یعنی چی؟ اسم من means like a moon مثل ماه. مهتاب. بله. مهتابی بدون ب. دقیقاً همه این اشتباهات رو میگم. مهتابه یا مهتاب؟ مهتاب جون خوش اومدی. اسم تو کی گذاشت مهتاب؟ تا اینجا که میدونم my mom told me in the hospital when I was born. My dad came up with the name. They were gonna name me Ariana. But they decided to name me Mahta. It's a bit more unique. ببین من اسمم کامبیزه ولی این آقایی هست اینجا میاد به من کمک میکنه. اینجا که من هستم به من میگه کامبی. کامبی زیش نمیگه کامبی. من همون مثل مهتاب میگه مهتاب به من میگه کامبی. ولی آخه کامیز مهتاب و مهتاب با هم خیلی معنیش فرق میکنه. اون میشه مثل ماه اون مهتاب اصلا میگه نه خیلی هم نه. چیه پس فرقشون چیه؟ مهتاب. آها مهتاب راست میگه. خب مهتاب قبل از اینکه مصاحبه شروع کنیم به ما بگو که تو خودت بیشتر فکر میکنی که دوست داری کار زیبایی و اینا بکنی بری رو استیج یا دوست داری که بری کاراته و از این حرفا؟ والا بذار اول اینو بگم. Many people have the stereotypical type of view that pageantry فقط از قیافه است، فقط با اینکه به پاشنه بلند راه بری، فقط به همه دست بزنی، دستشون بدی. والا pageantry has a deeper meaning to it. It provides you with a platform to become a better person, to get involved in society. So that's what really pageantry is. But if it also means kicking butt, I really don't know what to choose. I would probably choose karate. You know, it's like I get angry and I'm like, I have to do something. I have so much energy. Let's just do karate. چه شباهتایی بین کاراته و pageantryه؟ Voila, to be honest, they're both similar in the way that it gives me confidence. It empowers me. And to be able to represent my nation, it's very, very great. I'm so proud of that.
Of course, you know karate is all about a combat sport. با کسی بجنگی. ولی اگه نمیدونستی بعضیا نمیدونه ولی کاراته 2 قسمت داره. یه دونهش به اسم کومیته and kumite is the combat part of the sport where you're fighting an opponent. That's the one that I do, that I focus on. And there's also مهتا تو میدونستی خانمی که جلوت نشسته کوشینکای کار میکنه بلت داره؟ ماشاءالله. صحبت کردیم ولی ما نوع کاراتمون با هم فرق میکنه. مهتا شیتوریو نه شوتوکان کار میکنه. آره شیتوریو یه نوع دیگه است. من کیوکوشین کار میکنم. ماشاءالله. ولی به من بگو که پس تو گفتی که کاتا کار نمیکنی. البته که باید کاتا هم یاد بگیریم برای اینکه بلتا رو بگیریم ولی تخصص توی کاتا نیست. بیشتر فوکس من و کوچم سنس نسیم وارست است. ولی میدونی که پدرش فراد بله سنس نسیم وارست من گفتش که برای یه چیز که older time فوکس کنی. So that's why I chose to do kumite because I'm more of a fighter. So that's why I chose to do kumite more than kata. مهتا میخوای بزرگ بشی میخوای چیکاره بشی بالاخره؟ والا خیلی چیزا میخوام بشم. قبلا که من بچه بودم when I was so much younger I was like I want to be an astronaut, I want to be a doctor, I want to be a dentist. But the thing is now I want to become a lawyer. Yes. میخواستم از این بپرسم که آقا وقتی که رفتی روی استیج اون دختر شایسته و بیوتی پژنت و اینا و وقتی رفتی کاراته کردی و اینا منظورم اینه که تو 2 تا محیط متفاوت که دیده شدی و مورد توجه قرار گرفتی کدومش برات جذاب‌تر بود؟ اون توی ورزش برات جذاب‌تر بود یا توی دختر شایسته که رفتی اونجا تو بیوتی پژنت برات جذاب‌تر بود؟ Well, it really depends on the person. For me, pageantry gives me a platform, like I said before, to get involved in society, to pursue philanthropic pursuits, and to be the voice of those who can't necessarily be heard for themselves. That's why I love pageantry, to be able to get in the community and to be greater than myself. کامبیز مهدا اتفاقا تو چند تا ارگانیزیشن مختلف هم کار میکنه برای نوجوانا. خودت یه کمی توضیح میدی برای من؟ For sure. So I'm involved within 2 organizations, one of which is called Operation Smile Canada and the other is 360 Kids. ببخشید چی یه بار دیگه بگو؟ Operation Smile. Operation Smile. So to give you a little backstory about those 360 Kids, the ambassador program, their job is to help the homelessness within New York region, especially youth facing homelessness, which is quite a dire problem. More than 300 youth are sleeping in the streets. When I heard about this, I knew that I have this power in me because one change could potentially save someone's life. So I told myself, if I could be involved with this organization, and by the way, this organization gives a home, a shelter, a temporary shelter to these youth. They give them food, education. It's quite incredible to say the least. مهدا جان من اگه از اون جاجای برنامه پژنت تو بودم میگفتم تو هم زیبایی بیرون داری هم زیبایی درونت که انقدر با محبتی و دوست داری به هم نوعی خودت کمک کنی عزیزم. من خیلی خوشحال شدم که اومدی تو برنامه. متاسفانه وقت ما داره تمام میشه. اومدی تو برنامه ما این هفته. من مطمئنم که دختری با کیفیت‌ها و کوالیتی تو خیلی موفق میشه. بله. مرسی که اومدی. خیلی خوب کردی اومدی. خیلی خوشحال شدیم که دیدیمت عزیزم. خیلی خوش اومدی. خیلی خوشحال شدیم دیدیمت. حالا به امید دیدن توی مسابقات خیلی خیلی مهم اینترنشنال. مهدا مواظب خودت باش دختر. واقعا خیلی ممنون. باعث افتخارمه که اینجا. It's my honor. خودت باعث افتخارمه. خودت باعث افتخاری. Thank you so much. خودت باعث افتخاری. It's all because of my family. بیشتر دوست داری یا مامانت؟ وای کامبیزلش کن. برو بیشتر اذیتت نکرده. عزیزم خوش اومدی. Thank you so much for having me. نوروزتون پیروز. نوروز شما پیروز. Thank you so much. عیدت مبارک. عیدت مبارک. از دور میبوسم. Hey, we're back. How you doing? بعضی وقتا when I try to watch Persian news, I don't know what they're saying because the words they use, like I know what happened, but I don't understand. They're like, ladies and gentlemen, Jim, this is the kind of stuff. Ladies and gentlemen, we regret to inform you that there's been a mishap within the متاسفانه کسانی که اینجا بودند I don't know what they're saying. By the way, I just want people to know what happened was the Zoom went down. I got these headphones
and now I'm ready to land an airplane. Just to let you know. One other thing I want to say before I go back to Layla and pick up on the schools. One other thing I want to say is I love that we're doing this, because the fact is I'm surprised, you know, the way like that we are. I love how Tirgan is so together. You guys hung in there. Usually, again, I'm used to our people being a little more judgmental and like, Baba Muzakhraf, let's get out of here. But you guys hung in there, because I don't watch a lot of Persian television or radio. The funny thing is, because our people, like I said, we take our time, right? The few times I've gone on Persian radio to promote a show, here's the difference between Persian radio and American or Western radio, or television for that matter. If you have a show on American radio, the person calls in with a question. You know, hi, Howard Stern. What's your question? Hi, Howard, long-time listener, first-time caller. I got a question. My wife, I want to get her a gift for Valentine's Day. I don't know what to get her. Okay, we're in. Okay, Iranian radio station, right? سلام دوستان عزیز، خوش آمدید به برنامه آقای هومنی. بفرمایید سوالتون چیه؟ آقای هومنی، قبل از همه چی میخوام بهتون بگم که من خیلی طرفدار شما هستم. 20 سال دارم به شما گوش میدم. من خودم با زنم 15 سال پیش از ایران اومدیم، رفتیم اول به تورنتو، بعد از اونجا دوست نداشتیم رفتیم به کانادا، ونکووریم الان. بعد زنم بهتون نگفتم، زنم اهل اصفهان، خود من اهل تهران هستم. در ضمن بهتون بگم شما و تمام مهماناتون که امشب هستین خیلی دوستتون داریم و خیلی سپاسگزاریم کاری که شما بابا سوال چیه؟ سوال کن. What's your question? Guys, I think we've had a good time. I think we've got enough to work with. I want to thank everybody for coming. Jimmy June, Jim June, Banach I love June, you. Layla June, I love you guys. Namaste. Azale June, namaste. Namaste, Azizam. Mamnoon. Thank you guys. Can I share one last? Yes, of course. Can I share one last story? Yes, please do. Because Ali always asking me to tell stories about my wife. But the last time I was the mayor, I finished 2-term mayor. When I finished, I came home. I see my wife just buying lottery tickets. I said, honey, why are you buying so many lottery tickets? She said, well, you're not working. You're not making any money. Maybe we will win something. I said, honey, if you won $100 million, are you still going to love me? She said, of course I'm going to love you. I'm going to miss you. That's the beautiful story to end on. People, go buy lottery tickets and divorce your wife or husband. This is it. Jimmy, before you win. You guys, I love you guys. Thank you so much. Have a great night. Take care. You too. Bye-bye. Love you, Mark. Thank you. Thank you for all coming. Thank you, everyone. Thank you. راننده تاکسی به من از مطلق جنسی من بزن، از بوق ممتد و بی اختیار، از هرز گازه موتور سوار، از آب میوه و طعم اسید، احساس رخوت و دردی شدید در مهره های کژ تو کمر، از این دم و بازدم بی ثمر، احساس خوب کمی خودکشی، یه سیم آخر آدم کشی، اعدام این زنزیر پتون با طعم خوابیدن از روبرون، خط روی ماشینم سایه هم، تعقیب روز و شب سایه هم، هر شب تجاوز به یک خاطرم،
از هم دریده شدن یک سره. این گونه بی تو ببین چنگ بر آسمان میزنم بی محبت. این گونه بی تو ببین چنگ بر آسمان میزنم بی محبت. این گونه بی تو ببین چنگ بر آسمان میزنم بی محبت. این گونه بی تو ببین چنگ بر آسمان میزنم بی محبت. سیل عرق زیر این روسرین چشمان هیز دوتا مشترین. تشویشم از خشم تند پدر عاشق شدن زیر خط خطر. آتش شدن زیر حجمتت با بوی تند پس گردنت. سنگینی چشم تو روی من آثار چنگ تو روی بدن. در جنگ مخموم دیوانه ها هوار معصوم این خانه ها. در پشت لرز لب سرخ من این بوسه را با تو آتش زدن. رویای بیهوده بوسه ها ماهی شدن پیش این کوسه ها. با سوز در سوی تو سوختن در حکم یک نعره لب دوختن. این گونه بی تو ببین چنگ بر آسمان میزنم بی محبت. این گونه بی تو ببین چنگ بر آسمان میزنم بی محبت. این گونه بی تو ببین چنگ بر آسمان میزنم بی محبت. این گونه بی تو ببین چنگ بر آسمان میزنم بی محبت. جان، مهمون بعدی و آخرین مهمون برنامه شاعر، نویسنده، نوازنده و پژوهشگر فلسفه هنر شاهین نجفی با ما همراه است. آقا شاهین، آقا شاهین خیلی خوش آمدی به برنامه ما، افتخار دادی واقعا. شاهین جان خوش آمدی، سال نو مبارک. سال شما مبارک. آقا سال کووید چیکار کردی شاهین؟ چجوری طی کردی؟ چجوری کار کردی؟ چیکار کردی اصلا؟ خدمت شود که ما تو سال گذشته جدای از تولید هنری درگیر یه سری از ویدیو پادکست ها در واقع بودیم که کار آموزشی خصوصا روی مباحث فلسفه با یکی از عزیزان از لندن و یه سری گفتگوها با افراد متخصص، حتی افرادی که ممکنه شناس نباشن، ناشناس باشن، اما تو کار خودشون تخصص دارن تو زمینه‌های متفاوت، ورزش، هنر. ببین بعد من دیدم یه دونه پادکست شروع کردی به اسم سوفیا و اصلا یه رسانه مستقل فکر کنم شروع کردی، نمیدونم چقدر توش خودت دخیل هستی، به نام دیالوگ، درسته؟ راجع به اینا یه ذره توضیح میدی؟ ببین دیالوگ ما اول به عنوان یک کمپانی موسیقی تأسیسش کردیم تو این لندن در واقع، ولی بعد فکر کردیم که به دلیل اهمیت کار آموزش خصوصا با اتفاقی که در ایران افتاده و یه ضدیت جدی نظاممند با علوم انسانی وجود داره، فکر کردیم که پایه‌ای بیایم و یه سری از این مفاهیم رو و مسائل رو
با زبان یه مقدار ساده تر داریم تلاش میکنیم به جامعه عمومی در واقع به دست اونا برسونیم و این خواست هم وجود داره دیگه. بسیاری از جوانها علاقمند هستن در رابطه با مثلا فلسفه علم، در رابطه با خود مسئله فلسفه و روش‌های استدلال که خب مبانی منطقه. اینا کمک میکنه که ما حالا اسم دیالوگ هم روش هست، کمک میکنه که جامعه به سمت پرسشگری و گفتگو سوق داده بشه. ببین کاری که امسال انجام دادی، حالا غیر از اینا کارهای موزیکیایی هم کردی یا نه؟ بله ما یه دونه آلبوم کوچک در واقع دادیم 40 به مناسبت 40 سالگی خود من. تو وسط کووید، وسط کرونا؟ وسط کرونا بود دیگه. پارسال. و تکاهنگ هم خب دادیم، منتشر کردیم. امسال هم بازم با 2-3 تا تکاهنگ شروع کردیم و در ادامه هم یه سری کارهای یه مقدار خشن‌تر به سمت راک و متال. ببین پس این قضیه کرونا و کووید و این قرنطینه و اینا روی پروسه کارهای تو تاثیر چندانی نذاشت کلا ها؟ بجز بحث کنسرت ها، فقط بحث کنسرت ها بود که کنسرت ها در واقع لغو شد، ولی از یه جهت خب برای من خوب بود، این فرصت رو داد که خب همیشه موقعی که درگیر کنسرت و سفر و اینا میشی فرصت مطالعه نظاممند کمه. این فاصله یه ساله کمک کرد که من بشینم با عزیزان دیگه به صورت نظاممند کار بکنیم، کار آموزشی بکنیم و بخونیم. مجبور بودیم خودمونم بخونیم دوباره دیگه. چقدر برای هر کدوم از برنامه‌ها چقدر مطالعه می‌کنی؟ مجبورم، یعنی من الان یه جوریه که جدای حالا از ساز زدن و ورزش مجبورم بین مثلا 5 تا 8 ساعت در روز بخونم. بیشترم تمرکز روی فلسفه است. فلسفه و آن چیزی که به هر حال فلسفه هنر به اون ربط داره، به هنر ربط داره. ورزش چقدر ورزش می‌کنی؟ هر روز حداقل نیم ساعت تا 1 ساعت 2 ساعت. آره. حالا باشگاه‌ها که بسته است ولی من سخت ورزش می‌کنم. کابیز شاهین حریف تمرینی، ما حریف تمرینی هم دیگه با هم دیگه فایت می‌کنیم. آره. باریکلا. شاهین جان من ببینم که یه جعبه آوردی اونجا برای بچهای تیرگان، چیه توش؟ بازش کنم؟ بله بازش کنم. خدمتتون هست شود که پیرو افسودن حالا یه هدیه آدم بیاره برای بحث سفره 7 سین. من یه هدیه آوردم از طرف یک هنرمند بسیار خوب و یگانه. به به چی هست؟ این دو مجسمه یا به هر ترتیب کار سرامیکی توسط کیوان فهری ساخته شده و کیوان یه هنرمند واقعا یگانه و عجیبه تو کار خودش، مثل خداوند روح میدمه به این کارها و این دو در واقع هم حالا هر کسی بر اساس برداشت خودش میتونه درش شکل‌های متفاوت زیبایی رو ببینه، لطافت رو ببینه، ظرافت رو ببینه. برای من واقعا شبیه آزادی هستن شکل و فرمشون. یه ذره میاری بالاتر من ببینم. اینجوریه. دیده نمیشه. خیلی تعریف کردی، گفتی خدایا یارو، گفتم فلانه. بله. جالبه. البته این چیزایی که از نزدیک باید ببینه آدم. بله حتی واقعا باید لمسش کنی. آره باید لمسش کنی. اصلا باید لمسش کنی. آره چیز عجیبیه. من فکر کردم حالا یه مقدار از اون حالت کلیشه‌ای خارج بشیم که یکی از المان‌های 100% مال خود سفره 7 سین باشه و خب بحث زیباییه و همچنین من درش مثلا یه مفهومی مثل آینده رو هم می‌بینم. خب شاین اگر اجازه بدی بریم به قسمت دوم پرفورمنس تو که 2 تا آهنگ قراره که بر ما اجرا بکن. گوش می‌کنیم بعد. که راز تو توش ده نفس حبس و ترس مونده دست بر تو تنهایاتو بذار رو دوش من صدای تو لالای میشه تو گوش من تو شاهد شب و تب و تاب منی تو شب نارفیقی تو مهتاب منی تو شاهد شب و تب و تاب منی تو شب نارفیقی تو مهتاب منی اونقدر قلبم قبله که راز دوش در نفس حبس و ترس مونده دست بر تو تنهایات بذار رو دوش من صدای تو لالای میشه تو گوش من تو تنهایات بذار رو دوش من صدای تو لالای میشه تو گوش من گوش من تو گوش من
تو گوش من، تو گوش من، تو گوش من، تو گوش من، تو گوش من. مجنون بود، مجنون توی علت وجود، تو اون کویی که باد به تو تکیه کرد، با اسم تو تفسیر شده واژه مرد. قد قامت صلات اگه رو لبمه، به حرمت وضوع تو بیواه من، بیواه من، بیواه من، بیواه من، بیواه من. اونقدر قلبم قبره که رازت نفس سبس و ترس ممت دست بر تو تنهایاتو بذار رو دوش من، صدای تو لالای میشه تو گوش من، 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 تو گوش خب شاید نگاهت به عید نوروز و اینا چجوریه به نظر در مورد این جشن؟ اصلا اهل جشن و اینا هستی؟ جشن سنتی های اینجوری یا نه؟ شناختی که از تو دارم میخوام که بیشتر توضیح بدی برای مردم. واقعیتش اینه که پیش از این شاید یه مقدار با احتیاط با این مسئله برخورد میکردم، ولی الان نه. من فکر میکنم که ما در هر صورت جشن، سرگرمی ها تا موقعی که به سمت اون مفهوم ابتذال نرن، یعنی ضد بقا نباشن، ضد شعور نباشن، ضد آگاهی جمعی نباشن، کمک میکنه به زندگی جمعی، به شعور جمعی. اینا امکانه. در هر صورت یک جشن ها، مراسم، فست ها، در واقع فستیوال ها، اینها کمک میکنن که در نهایت ما بتونیم در کنار هم دیگه باشیم، حتی در شرایط سختی مثل مثلا کووید. بهانه است اینا، بهانه‌هایی برای رنگ کردن زندگی دیگه. بچه که بودی، نوجوان که بودی و اینا 13 به در اینا میرفتین با خانواده؟ بله بله. آره. منم چون اصلا به شمالیا فقط باید برن 13 به در، چون طبیعت دارن. بقیه دل ندارن؟ نه بقیه جای ایران طبیعت ندارن. نه مشکل البته این بود دیگه، تو البته تجربهشو داری دیگه. مشکل این بود که اینقدر مسافر می اومد که ما خودمون جا برای 13 به در رفتن نداشتیم، مجبور بودیم بریم به اطراف مثلا از خارج از انزلی دیگه، اونورا مجبور بودیم. آره. شهر ما هم میرفتیم یه سری دهاتایی که توریستا نمیتونستن پیدا کنن. ولی خب شما خوب بودین، فرصت رو داشتید بیاید انزلی رو ببینید و یه فرصت طلایی بود برای شما که بیاید آب باشه، جنگل باشه. به هر حال از رشت اومدم اونجا فاصله هم کم بود و نه ما که انزلی هر هفته جمعه میرفتیم، ولی برای 13 به در دیگه میخواستیم بریم یه جای خیلی به خصوص زیبا و خیلی منحصر به فرد، دیگه انزلی نمی اومدیم. خب البته میدونی که انزلی باید کشف بشه. من حالا این شانس رو نداشتم موقع در خدمت باشم ببرم یه جای خوب بهت نشون بدم. ای کاش که بتونیم یه روزی من و تو بریم اونجا رو کشف. تو انزلی رو به من نشون بده. بله. بعد آقا میخواستم بگم که من خیلی جذابه برای من که سالهاست من تو رو توی مثلا رسانه دارم با حرف میزنم و هر سال یه چیز جدید از تو میشنوم. مثلا امسالم دیگه حتی سال یه بار رو یه جوری ما با هم دیگه آن دی رکورد به قول بچه‌ها حرف میزنیم که ملت میشنون اینا. هر سال یه چیز جدید. امسالم این که گفتی که نسبت به جشن‌ها و اینها اون مقاومت و عصبانیتت کمتر شده، برای که میدونی و اگه حتی استقبال میکنی از این قضیه، برای من خیلی جذابه. فکر میکنم سنت داره میره بالا کم کم. سن همه حتما داره. نه ولی حتما تاثیر داره. آدم نشست میکنه در واقع، میدونی. آره دیگه. متوجه میشی که خب برخورد با چیزها و طبیعی هم هست. تو اگه در سن مثلا 20 سالگی بخوای رفتار یه انسان 40 ساله رو داشته باشی، به نظر من منطقی نیست. تو 40 سالگی هم اگه بخوای رفتار 20 سالگی تو داشته باشی، حتما یه جای کار میلنگه دیگه. شاید توی 40 سالگی چه چیزی از همه بیشتر برات خیلی خاص بوده تو رفتار خودت؟ چه تغییری احساس کردی؟ فکر کردی که چه دستاوردی داشتی توی 40 سالگی؟ 2 تا چیز: عشق بیشتر، صبر بیشتر و گوش کردن.
برنامه‌ت برای سال دیگه چیه و اولین کاری که میکنی بعد از اینکه حالا واکسن تو زدی یا کووید برفرض، حالا یه روزه که کووید تموم نمیشه، اما این دوره کووید که گذشت اولین کاری که میخوای بکنی و تا حالا نتونستی انجام بدی چیه؟ یکم دیگه آروم آروم دلم داره برای اجرا تنگ میشه. خیلی کنسرت حالا اون یه مقدار فکر میکنم دیگه چیز دیگه، یعنی مثل یه نقاشی که نقاشی میکنه و دوست داره گالری بذاره، ما به هر حال تولید که میکنیم بعد اینو از دهن مخاطب که میشنوی، خصوصا اون رابطه نزدیکی با مخاطب داری تو کنسرت هم صدا میشه. این به نظر من دیگه دلتنگ کننده داره میشه. ممنون از شما که اومدی. سال نو مبارک. حرف آخر همین تشکر میکنم و بسیار ممنونم از حضور همگی عزیزان. ازش امید یه دونه آهنگ دیگه داریم ما با شاهین داره میاد. آره یه دونه آهنگ دیگه داریم. آهنگ من خیلی دوست دارم چون سال نو هم هست و عزیز دل ما آقای اسماعیل خویی عزیز که پدر هنری شاهینن، خیلی خیلی همدیگه رو دوست دارن. من همیشه بهشون ارادت داشتم، ایشونم منو شعر آیش تقدیم ایشونه به شاهین. اونو که خوند که آیش قبل. آره واقعا میخواستم اعلامش کنم که اسمشون رو دوست داشتم بگم که از اینجا سال نو رو بهشون تبریک بگم. متاسفانه نتونستم عید باشون باشم. ولی این آهنگی که الان میخواد شاهین بخونه این آهنگ فیوریت منه از تمام کارهای شاهین. و سلام نامه تمام. برنامه تعطیل. تو این سرزمین شور راهم به قبر و سنگ گرانیت میرسه، هر روز به قتل میرسم و شعر من فقط به انتشار شعله کبریت میرسه. دردم 1000 سال مثل درد حافظم، درمونشم همونی فرازیه، نسلی که سر سپردی عصر حجر شده، اتاقیای ارمنی پیر رازیه، وقتی که زندگی تئاتر مزخرفه، تنها به جرعه های فراموشی دل خوشم، از کلی کف که پیر زن شق کرد و من با اون تبع فرشته الهامو میکشم. ای مست میکنم مثل یه بطری شراب که وقتی باش بیفته یه کوکتل مولوتوفه، یه مجرم فراری شدم که تو زندگی درگیر یه گریزه بدون توقفه. ای مست میکنم مثل یه بطری شراب که وقتی باش بیفته یه کوکتل مولوتوفه، یه مجرم فراری شدم که تو زندگی درگیر یه گریزه بدون توقفه. فرقی نداره جاده چالوس و راه قوم، من مستیم که خوشدار رانندگی کنه، یه ماهی که تو اکواریوم زار میزنه تا توی عشقهای خودش زندگی کنه. باید تلو تلو بخوری این زمونه رو، وقتی که مست نیستی به بنبست میرسی، تو مستی آدم ها دوباره مهربون میشن، حتی برادرای توی ایست باز رسید. بار چندمه که به یه جرم مشترک
80 تا ضربه پشت تو هاشور میزنه. برگرد خونه تا اگه با خبر باشی، تنها دل خودت برای تو شور میزنه. تو یه گلایولی که تو این سرزمین نشور، راحت به قبر و سنگ گرامیت میرسه. روز به قتل میرسی و شعر تو فقط به انتشار شعله کبریت میرسه. ای نصب میکنی مثل یه بطری شراب که وقتی پاش بیفته یه کوکتل مولوتوفه. یه مجرم فراری شدی که تو زندگیش درگیر یه گریزه بدون توقفه. ای نصب میکنی مثل یه بطری شراب که وقتی پاش بیفته یه کوکتل مولوتوفه. یه مجرم فراری شدی که تو زندگیش درگیر یه گریزه بدون توقفه. این سالی که گذشت سال سختی بود برای من، خیلی سخت بود. نمیدونم برات چجوری. آره، سالی که گذشت برای خیلی سال سختی بود، اما دقیقاً وسط همین سختی هاست که اهمیت در کنار هم بودن بیشتر میشه. ما با این برنامه تلاش کردیم که بهانه کوچیکی باشیم که برای چند ساعت غم و غصه رو کنار بذاریم، با موسیقی و شعر و گپ و گفت حالمون رو خوب بکنیم. هنر فرصت نفس کشیدن دوباره زندگی، خصوصا وقتی که به استقبال بهار میریم. دقیقاً مثل زندگی که مدام تغییر میکنه. این برنامه شاید کمک کنه تا دلامون رو تو بهار به هم گره بزنیم و برای یک زندگی شادتر، امن‌تر تلاش کنیم. ما از تمام آدمای خوبی که تو این برنامه شرکت کردن از اول تا آخرش می‌خوایم تشکر کنیم. امیدوارم که تونسته باشیم یه قسمت خیلی کوچکی از ایرانیان مقیم کانادا رو در شهر تورنتو به شما نشون بدیم و حال هوای امروز کانادا رو به شما منتقل کنیم. تیرگان تلاش میکنه آینه‌ای باشه برای جامعه ایرانی کانادا و همیشه در تکاپوی اینه که به کسایی که دارن کاری برای ارتقای فرهنگ و هنر ایران میکنن کمک کنه و پشتیبانشون باشه. خلاصه آقا، اگه کانادا زندگی میکنی یا قصد مهاجرت به کانادا دارید در آینده، بدانید و آگاه باشید یک سازمان خیریه و غیر انتفاعی هست به اسم تیرگان که حامی شماست. بله. بدانید. از همه داوطلبایی که جون و دل زحمت کشیدن که این برنامه رو درست کنن تشکر میکنیم. کلا ما تشکر میکنیم. ما اهل تشکریم. ما کلا از همه تشکر میکنیم و عذرخواهی هم میکنیم. تا سال دیگه. همین، بریم. تموم. خدافظ. همین دیگه. نه من میخوام از لیلا فروهر، گوگوش، داریوش، ابی، پینک فلوید، میتلا اینا عذرخواهی کنم، چون که اینا همه اومده بودن دعوت بودن اومدن اینجا برنامه اجرا کنم. ما وقتمون متاسفانه کم بود نرسید بهشون. من خیلی میخوام عذرخواهی کنم. ما رو به کرونا ببخشید شما. این حرفا چیه میزنی؟ بذار واقعی بگم. واقعی اگه بخوام از آقای شهرام شب‌پره واقعی دعوت کنم سال دیگه آقا بیاد تو این برنامه. اگه تیرگان یه برنامه اینجوری سال دیگه داشت بیاد بگه ای قشنگ‌تر از پریا تنها تو کوچه نریا و فلان. خب کامبیز، حالا که داره برنامه تموم میشه یه دقیقه دوربین رو بچرخون که ما ببینیم اون ور چه خبره، کجایی، چیکار می‌کنی. اوکی، من به شرطی میچرخونم تو هم بچرخونی من ببینم بچه‌ها اونجا کیان چجوریه ما ندیدیم. اوکی، منم میچرخونم. پس بچرخ تا بچرخیم. بچرخ تا بچرخی. You are